من تلاشم برای اینه که این معادله رو ایجاد کنم که بتونم در تمام موزه‌های دنیا که میشه خاطره بصری بشر 1% از اون رو تبدیل کنم به هنر ایران. مجوز میخواد، نمیشه همینجوری مثلا این کارو. خب چه مجوزی؟ بهترین جواز گالریه. چرا اسم دستان پاپولارترین اسمی که به گوش آدم میخوره؟ دلم میخواست نزدیکتر بشم به این دنیا. احساس میکردم که شاید من پذیرفته نشم. در حقیقت شاید جامعه هنری منو نپذیره. یکم راجع به ارزش گذاریش صحبت کنیم. یکم به اون عدد بده. یعنی شما فکر کن تمام شاهکارهای هنر مدرن و معاصر ایران در بهترین شرایط 60 میلیون دلار میشه. این عدد خیلی عدد کمیه. واقعا دنیا نمیتونه راجع به این باشه که هر صبح خواب پاشی یه مسئله رو حل کنی، پشت یه مسئله دیگه باشه یه مسئله دیگه. خیلی جالب نیست. بیزنس باید برای شیرهولدراش پول در بیاره. فکر نکنم این تنها دلیلش باشه. به نظر من تمام اینا زمانی زیبا میشن که تو بتونی داری کنار هم بزنی. و کسایی که از استفاده نکنن ازش بی بهره میمونه. چه اگه از فرهنگ و هنر استفاده نکنه یه نفر در تک، و چه هنر اگه از تک استفاده نکنه تو کارش. مگه شناسنامه ندارن هر آرت پیس؟ بری نگاه کنی ببینی الان در حال حاضر صاحبش کیه؟ نه، یعنی چیزی نیستش مگر اینکه توی NFT بری دنبال بکنی. برای همین حالا همه دارن سعی میکنن برن رو بلاک چین. تو خودت فکر کنی این ارزش هنری که میگن از کجا میاد؟ یعنی چه ارزش هنری یه چیزی داره، یه چیزی ارزش هنری ندارد؟ من خودم نوه یه سری شاعر و هنرمند میدونستم، نه یه چیز تروریست. چه حتی اصلا واقعا میرسیم به سوال واقعی بزرگ فلسفی زندگی. نزدیک شدن به آرتیست مهمه یا نزدیک شدن به اثر آرتیست؟ چون بعضی موقع آرتیست رو نشناسی هم بهتره. هدفون ندارین؟ نه متاسفانه اینجا You don't have headphones, right? Okay, it's fine. Okay. آره. ولی آره حیفه که میکروفون رو نداره. 3 تا نکته داره. ملت خیلی فکر میکنن که مثلا برای چوسی و اینا داری هدفون میذاری و اینا. اولین دلیل اصلیش که 2 تا دلیل اصلی اولش که تکنیکاله. یکیش این که صدای من نره تو میکروفون تو و صدای تو هم نره تو میکروفون من. دومیش اینه که یعنی بلید میکنن صدا اونطوری. دومیش اینطوریه که تو خودت وقتی داری صدای خودتو میشنوی اگه دور میشی و نزدیک میشی میفهمی، ولی الان نمیفهمی. یعنی اگه الان تو اینجا صحبت کنی من باید بگم بیا دوباره جلو میکروفون بیا جلو، ولی خودت میفهمی صدا دور شد صدا نزدیک شد. واسه همین خودت همیشه پراکسیمیتی تو با میکروفون حفظ میکنی. یعنی یه مانیتورینگ صدای خودته. واسه که این آن اینتندته مثل نویز کنسلیشن کار میکنه. میدونی همه رو یهو اینجا خاموش میشه یهو میری توی یه دنیای خیلی متمرکز. آره متمرکز، خیلی باحاله و من دوست ندارم ولی باز باحاله. ببین هرمز، حالا اول از همه بیا به من بگو که تا الان چطور گذشت بهت؟ الان دیگه ایونت بازی‌ها تموم شد، تمام این گالری بازی‌ها تموم شد یا هنوز درگیر این چند روزه که در آینده می‌خواد گالری بازی‌ها؟ نه، در حقیقت خود ایونت‌ها تموم شد کامل. یعنی هم آرت دوبای تموم شدش، هم اون نمایشگاهی که توی سرکال داشتیم با گالری لیلا هلر انجام میدادیم. برای همین 3 تا نمایش تمام. تهران خب طبیعتا الان نمایشگاه داره همشون اتفاق میفته. اصفهان هم همینطور. پشت سرش هم فریز نیویورک 2 هفته دیگه من باید برم. 4 میریم برای نمایش بعدیه مثل همین که دیدی. ولی اونا تموم شد. فقط باید چند نفر از کلاینت ها رو ببینم توی این امروز و فردا که بعد دیگه کارمون تموم شه. تو سال خیلی سفر میکنی؟ آره خیلی. مجبوری؟ برای نمایشگاه ها خیلی از اوقات من میرم. قاعدتا نباید مجبور باشم ولی باید برم این نمایشگاه رو خودم. الان خیلی بهتر شده سازمان به علت اینکه هم تیمیام خب همشون الان توانا شدن، تجربه زیادی دارن، تو خیلی از چیزا از من بهترن. فقط محدودیت سفر برای بقیه خب مثلا با هم بیشتره دیگه. تجربه این بارت از دبی چی بود؟ میدونم که آرت دوبای داشتیم. منم 1-2 روزش اومدم. بعد دور این مراسم های آرت فیر همیشه کلی هم افتر پارتی و افتر پارتی و بیفور پارتی و ریلیز پارتی و نمیدونم، خلاصه زرق و برقش زیاده. ولی اگه بخوای مقایسه کنی با سال قبل چطور بود امسال؟ تجربه تو چطور بود اول؟ بهم بگو. توی این تقریبا اولین ایونت اینقدر میجر آرتی که اومده بودی. آره شاید اگه بخوام مثلا بگم برای یه ایونتی توی یه روزه به خصوصی که از قبل پلان شده، ولی خیلی جالبه حالا اینو میپرسی چون
منو که الان مثلا خیلی میبینن و اینا و مثلا تو این ایونت های آرت و اینا و حالا چون مثلا شاید به خاطر پادکست و تک و انترپرنورشیپ و ایناست، من بک‌گراندم دیزاینه و من اصلا از دنیای دیزاین وارد استارتاپ ها شدم. حالا خیلی خلاصه سریع بخوام بگم، مثلا اولین باری که از کشور زدم بیرون به خاطر اینکه من انیمیشن دوست داشتم. من وقتی رفتم کانادا اولین بار اصلا اسکول آف شریدان اپلای کردم برای انیمیشن و عاشق دیزاین و آرت و ساوند و میوزیک و اینجور چیزا بودم و بچگی هم مثلا VFX و ویژوال افکت و نمیدونم جلوه های ویژه و انیمیشن خیلی خیلی برام جذاب بود. اصلا از این دنیا شروع شدم و هنوزم که هنوز تون هستم. چرا استارتاپ رو انتخاب کردم؟ به خاطر اینه که کرم همه کاری دارم، نمیتونم یه کار فقط بکنم. همه چی دوست دارم. مثلا تو ورزش مثلا همه ورزش رو دوست دارم، نمیتونم یه ورزش مثلا بکنم. یا مثلا توی دنیای کار کردن همه کاری رو دوست دارم. دوست دارم چه میدونم مثلا از با انجینیرها سر کله زدن و حل کردن مسئله رو دوست دارم، با دیزاینرها راجع به قیافه و شکل ظاهری حرف زدن رو دوست دارم، با تیم مارکتینگ راجع به مسیجینگ و استوری تلینگ اون حرف زدن رو دوست دارم. و بعد وقتی تو هیچ کاری رو انتخاب نمی‌کنی ولی میگی آقا من میرم یه کاری انجام میدم، مثلا من تبلیغاتشو وقتی موقع تبلیغاتش میشه با تیم بشین راجع به برین‌استورمینگ ایده ها صحبت کنی و دوست دارم. بعد بری برای تبلیغ با بچهای موزیشن صحبت بکنی. مثلا من همیشه مثلا تبلیغای قدیمی هم که مثلا ریحون مثلا دو مسلم رسولی ساخته بود آهنگشو، یا مثلا با بچه‌ها، یعنی اتفاقا به خاطر این که چند تا چیز دوست دارم و استارتاپ به تو یا یه کمپانی یا یه شرکت زدم به تو اتفاقا تمام این زوایا رو میده. میدونی؟ یا مثلا من اینداستری گیمینگ رو خیلی دوست دارم، اینداستری بازی که بزرگترین اینداستری و صنعت دنیا هم هست، ولی تنها تو صنعت بازیه که تو میتونی با همه زوایای یه صنایع مختلف دنیا تقریبا دیل کنی. یعنی فیزیک انجین و تیم انجینیرینگ و مهندسین توش هست، طراحی صحنه و لباس هست، استوری تلینگ و داستان سرایی هست، دوبلاژ و صدا برداری هست، میدونی هر چی تو بهش بگی هست. واسه همین آره اینی که همه مثلا چون خیلی از یه نرد انتظار میره. مثلا ما چند وقتم با کلی آدم تو دبی میت کردم، مثلا میگفت چیکار میکنی و اینا، مثلا میگفتم آره تو تکامل، گفتم پس نردی. من اینجوری بودم که do I look like nerds؟ میدونی؟ واسه همین آره برای من خیلی نچراله، یعنی من خیلی علاقه دارم اتفاقا و برام خیلی جذابه و همیشه بچگی توش بودم و خونه‌مونم خیلی تمام کتابخونه پدریم تمام کتابای پیکاسو و ون گوگ و اینا رو مثلا همیشه اینجوری بزرگ شدیم و داشتیم و دور و برم بوده. ولی حالا تجربه من چطور بود؟ تجربه من خیلی خوب بود، علل خصوص که در کنار شماها بودم، نزدیک هم بودم به سین، میدونی؟ با تو بودم، با امیر ظفر بودم، با یه سری بچهای دیگه مثل ارسلان و اینا بودم. به اکشن نزدیک بودی، اتفاقا رو داشتی میدیدی، این ور اون ور داشتی میرفتی میدیدی. برام خیلی باحال بود و جذاب و سوالای زیادی هم ازت دارم اتفاقا. یعنی اتفاقا میخوام وارد دارک ساید قضیه هم بشم، ببینم چی کارا دارین میکنین اینجا حاجی. حتما به قیافش نمیخوره خیلی کارایی که دارین میکنین، کارایی باشه که خیلی خیلی به اصطلاح مشخصه که چیکار داری میکنی. یعنی مثلا تو از هر اینداستری هر بیزنسی یه انتظاری داری، ولی این خیلی به احساس میکنم با هر کدومی که داشتم صحبت میکردم ورژن کار خودشو داره، روش کار خودشو داره، کاستم ورژن خاص خودشو داره، مشتریای خاص خودشو داره، کامیتی خاص خودشو داره، همه چی خاص خودشه. میدونی؟ واسه همین اتفاقا خیلی دوست دارم ببینم مثلا فرق دستان با بقیه چیه، اصلا نقش ایران توی این کالری اینداستری چیه. ولی حالا من تو رو میشناسم، اگه بخوای یادم تگت کنم، بهت گفتم من چی تگت کنم؟ گالریست، آرت دیلر، نمیدونم آرت کیوریتور، کالکتور. چجوری خودتو معرفی میکنی اگه یکی ازت بپرسه چی هستی؟ میدونم اسلش همش هم هستی ها، این مشکل رو منم دارم، نمیدونم چجوری خودم معرفی کنم، ولی خودت چجوری معرفی میکنی؟ خب من اسمم هرمز فامیلیم همتیان و من توی یه گالری کار میکنم، اونا گالری دستان. برای اینکه بخوام بگم که شغل ما در حقیقت چیه، به نظر من ما در وهله اول نماینده تعدادی هنرمند هستیم.
یعنی مثل حالا اگه بگی ایجنت حتی، یعنی واقعا ما نماینده نمایش و فروش تعدادی هنرمند هستیم که حالا مثلا گالری دستان فکر کنم با حالا پلاس و ماینس 100 نفر از هنرمندان مهم کشور داره همکاری میکنه. افتخار همکاری با افرادی مثل استیت بهجت صدر، استیت محسن وزیری مقدم، پرویز تناولی و خیلی از بزرگان دیگه هنر ایران رو داریم تا هنرمندان خیلی جوانتری که حالا الان به زودی مثلا شوی نمایشگاه سینا قدکساز خواهد بود. همین الان نمایشگاه فریدون آو رو داریم جمع میکنیم که خب مثلا حدود 80 سالشونه. اینجا هم دیدی اون یه تاکی هم داشتیم باهاشون و پنل دیسک و خب جوانای دیگه مثل که کارشون خیلی خوبه. الان تو اینجا به دیوار کار خب سینای قدکساز بود، کار برادران قاسمی بودش به دیوار، هدای کاشیا، هنرمندانی که توی کار خودشون جا افتادن ولی کماکان هنوز تا جایگاهی که مثلا فکر کنی پرویز تناولی توی هنر ایران داره فاصله، ولی در حقیقت کار اصلی ما اونه. در کنار اون ما با بعضی از مجموعه دارا خیلی نزدیک کار میکنیم برای مثلا جمع‌آوری مجموعه براشون، که یعنی افرادی دارن دنبال یه دونه نقاشی میگردن که بزنن توی خونهشون فکر کن، و کسایی که دارن در حقیقت تلاش میکنن که حالا به قول خودتون روز داشتی میگفتی کاستودین آرت و کالچر کشور باشن. مثلا افتخار همکاری با افرادی مثل محمد افخمی، قبلا افتخار همکاری با آقای مثلا مجموعه دارایی مثل فرض کن، حالا میگم محمد افخمی خب یکی از کسایی که خیلی اوتسپوکنه، منم نمیخوام اسم کلاینت رو بیارم به علتی که بعضی وقتا کانفیدنشیالیتی اجازه نمیده که شما اسم کلاینت رو بگی، ولی وگرنه مثلا معمولا اینا چیزای ترانسپرنتیه. محمد رو اسم میارم به علتی که بارها در مورد این همکاری صحبت کرده و خب یه فاوندیشنی داره، کتاب چاپ میکنه در مورد مجموعهش و توی اینا داکیومنتده که ما در واقع همکاری میکنیم. مگه شناسنامه ندارن هر آرت پیس یا آرت ورک که بعد بری نگاه کنی ببینی الان در حال حاضر صاحبش کیه؟ نه یه هم چیزی نیستش مگر اینکه توی NFT بری دنبال بکنی. اونم معمولا فکر نمی‌کنم بتونی بگی دقیقاً الان صاحبش کیه، ولی نشون میده که چند تا ترانزکشن شده و فکر میکنم میشه فهمید که در حقیقت این والت قبلی مثلا دست کی بوده. برای همین حالا همه دارن سعی میکنن برن رو بلاکچین که یه دونه تریس داشته باشه. ولی کلا اینطوریه یا برای بعضی، یعنی الان آرت هایی که توی این آکشنا میره و توی اونجا به اصطلاح ترید میشه و دیل میشه، مگه نمیتونی بری هیستوریش نگاه کنی چه قیمتای قبلا تو چه سالی فروش رفته کی خریده؟ توی حراجا معمولا اینا ترانسپرنته که چه قیمتی فروش رفته. بعضی از اوقات هم مجموعه دار اجازه میده که بنویسن که این جزء مجموعه فلان کسه و خب مجموعه فلان کس معمولا اون شخص اگر که یه مجموعه شناخته شده‌ای داشته باشه اهمیت داره، یا مثلا یه کانکشن به خصوصی داشته باشه با اون هنرمند، برای آثنتیسیتی این کارو میکنن. ولی به طور کلی کاری که ما انجام میدیم در حقیقت اینه در وهله اول که ما در واقع در حقیقت سرو میکنیم یه تعدادی هنرمند رو، یه تعدادی مجموعه دار رو. کاری که برای ما همیشه در وهله اول وجود داشته در عین اینکه این دوتا کار رو داریم انجام میدیم، حداقل برای گالری دستان یکم این قسمت فکر کنم ملموس نیست، اینو که در حقیقت ما سعی میکنیم پابلیک رو سرو بکنیم در این حال، در واقع بازدید کنندگان و علاقه‌مندان به هنر در سطح جهان. یعنی با برگزار کردن نمایشگاه شما در حقیقت داری برای اینکه در اون نمایشگاه بازه برای هر کسی که میخواد بیاد، برخلاف این محلی که الان شما آرت دبی رو دیدین، اون نمایشی که توی السرکال داشت اتفاق میافتاد بلیتی وجود نداره، یعنی اون در اونجا بازه برای هر کسی که علاقه داره که بیاد و این نمایش رو ببینه. و مثلا تو تهران بعضی وقتا تو یه روز 1000 نفر میان، بعضی وقتا میبینی تو یه ماه مثلا 2000 مثلا 10000 نفر آدم میان یه نمایشگاهی رو بازدید میکنن. و فروش هم دارین؟ ممکنه داشته باشه ممکنه نداشته باشه، یعنی ولی هدف فروش نیست، ولی به اصطلاح میخوام بگم که برخلاف اینکه بیشتر نمایشگاه ها رو میذارن برای اینکه بقیه کالکتورها بیان خرید بکنن، به اصطلاح شما دارین برای ریتیل اینوستورها هم این کارو میکنین دیگه. یعنی اصطلاحش اینه که کسایی که میخوان خورده خریدن بکنن هم میتونن این کارو بکنن. بعضی وقتا بله، بعضی وقتا خیر. بعضی وقتا اون نمایش در حقیقت فقط برای معرفی کردن اون ایده‌ایه که هنرمند داشته. چون اگه فرض کنی مثلا یک نقاشی مثلا داری نمایش میدی، خب اون یک اثر یه اثر در به خودی خود کامله، ولی اون تصویر در کنار تصاویر دیگه یا در اون سنوگرافی که دیزاین میشه یا مثلا اون
نمایشگاهی که دیزاین میشه یه دفعه معنی دیگه‌ای هم میتونه پیدا کنه. یعنی یه دفعه مثل این که شما یه شاتی رو از یه تصویری تا اینکه تمام دور و برش رو هم ببینی و خب خیلی وقتا اونجا یا استوری تلینگی وجود داره که شما در نمایش تجربهش میکنی یا مثلا یه تجربه حسی وجود داره که میتونی بگیری. بنابراین فکر کنم یکی دیگه از کارهایی که میشه گفتش که یه دونه گالری انجام میده اینه که پابلیک رو سرو کنه با آوردن پیام هنرمند برای اونها و اونم خب یک نوعی از مشتریای ما در حقیقت محسوب میشه پابلیک، جنرال پابلیک. حالا اگه شما گاریتون خب توی تهرانه، خب احتمالاً پابلیک تهران رو بیشتر داری سرو میکنی. حالا همینجوری میتونی کوچیک‌ترش کنی بری به اونجا، یا اینکه میتونی بگی اوکی من در جاهای مختلفی از دنیا نشون میدم کار رو و به همین خاطر خب پس پابلیک گسترده‌تری رو دارم نشون بهشون سرو می‌کنم. یکم میای برگردیم عقب ببینیم از کجا شروع کردی. یعنی اولا چند وقت داری این کارو میکنی؟ چرا اسم دستان پاپولار ترین اسمی که به گوش آدم میخوره؟ هرمز کیه؟ چجوری شروع کردین کارو؟ و بعدش میخوام برسم به یه سری سوالی که تو همین مدتی که اینجا بودم و به سرم زد، چون افتادم به این بچه‌هایی که خیلی آرتیستن و اینا، فقط احساسم کردم که کمتر، حالا نمیدونم با دیزاین یا بدون دیزاین، تک تاچش کرده. یعنی خیلی سمت تکنولوژی و اینا نرفته. البته یه وریفای کردم که ببینم این حرفم درسته یا نه، دیدم نه هست. یعنی مثلا تک خیلی هم اتفاقا تک خیلی روی آرت الان اومده. ولی الان چند وقت داری این کارو میکنی؟ چرا شروع کردی؟ بک‌گراندت چی بود که اصلا افتادی توی این کار؟ اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هست و خدماتش راضیان. علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطوری که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگوی این نیازه. اگر شما یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین، حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. من بک‌گراند تحصیلیم یعنی چی بود؟ نه واقعا من بک‌گراند تحصیلی اینقدر برام مهم نیست. آره متوجهم. ببین در حقیقت حالا من فکر کنم در صورت میتونم بهت بگم، ولی مثل خیلی تعداد زیادی از آدمای دیگه‌ای که از کشور ما میان، بک‌گراند من مهندسیه. من چند تا فاکتور مختلف بوده که به اینجا رسیدم و خیلی هاشم شانس و در حقیقت یه سری مثلا اتفاق بوده که رسیده کنار هم دیگه. فکر کنم اول داستان اینجا شروع میشه که من پدر بزرگم آقایی بود به نام سرلشکر امیرحسینی، یعنی به نام ابوالفضل امیرحسینی، ولی خب سرلشکر بود در زمان رژیم قبلی و قبل از انقلاب. بعد از انقلاب ایشون تو کشور ایران باقی موند علیرغم تمام ریسکایی که وجود داشت، ولی خب دیگه کاری نمیتونست بکنه و در حقیقت جای خاصی هم نمیتونست بره. خب خیلی وقتا ممنوع الخروج و مثلا کاری هم نمیتونی بکنی، درگیری برای اینکه در حقیقت تا اینکه مشخص بشه تکلیف تمام آدما. و ایشون علیرغم اینکه آذری بود در اون زمان توی خراسان در مشهد بود و من که خیلی بچه بودم با مادرم ما میرفتیم مشهد برای دیدن مادر بزرگ و پدر بزرگم و ایشون بعد از اینکه در واقع وارد این دوران شده بودش بعد از انقلاب، این به آدم هنرمندی بود ولی خیلی بیشتر به هنر رو آورده بود. خطاطی میکرد، نقاشی میکرد، ساز میزد و مطالعه میکرد و ورزش میکرد. این کارهایی بود که کلا انجام میداد. برای همین فکر کنم اولین اکسپوژر من به هنر در حقیقت اونجا شکل گرفت و اون تجربه، اون بازی و اون عشق و اون لذت رو من توی اونجا
اولین بار دیدم و خب خیلی بهش مدیونم برای اینکه منو به این دنیا معرفی کرد. میگفتش که خب تو هم بیا انجام بده این کار رو. خب در اون حدی هم که میشد سعی میکردم که انجام بدم. بعدها اتفاقی که افتاد اینه که مثلا هر موقع که ما سفرهای خارجی میرفتیم خب پدرم خیلی علاقه داشت به موزه ها و فعالیت های فرهنگی دیگه، از حالا چه میخواست پرفورمینگ آرت باشه چه موزه هنرهای تجسمی مختلف در جای مختلف دنیا باشه، که گاهن هم خیلی تجربه خشکی بود و لزوما من عاشقش نبودم، ولی خب در هر صورت یه چیزی بود که توی زندگیمون بود. هم فکر کنم دوره تحصیل بود که خب یه دفعه تجربه ایندیویدوالیسم در اون فردگرایی که توی غرب تجربه میکنی به عنوان حتی یه دانشجو که عضو یه دونه کامیونیتیه و بعدش که خب داری کار میکنی، اون یه دفعه خیلی اون نیاز تو به متصل بودن به همون فرهنگی که ازش اومدی رو دوباره بیشتر میکنه. حالا نمیدونم شاید تو هم این تجربه رو داشتی وقتی که خارج از ایران زندگی میکنی، ولی این تجربه خیلی بیشتر شد. برای همین همش در حقیقت دنبال یه چیزی که به ایران مربوط باشه بودم. دلم خواست که مثلا بتونم یه نمایشگاه ایرانی برم، ایران ببینم، یه پوستر از هنرمندای ایرانی بگیرم، هر چیزی که بتونه یه جوری اون چیزی که توی در واقع تهران تجربه میکردم که همیشه یه جوری متصلی، همه دارن بالاخره آدما تو ایران همه متصلن به فرهنگ، همه دارن شعر میخونن، همه دارن با هم در مورد هنر صحبت میکنن، همه تو خونه‌شون فرش دارن، میدونی یه جاییه که همیشه تو درگیری با کارهای فرهنگ. برای همین خیلی اون خلا احساس میکردم که یه دفعه به طور اتفاقی از توی فکر کنم سوشال میدیا با یه دونه مجله فصلنامه‌ای آشنا شدم به نام لب همز کوارترلی که این هر شمارهش در مورد یه موضوع به خصوصی بود. سعی کرد مثلا از زمانهای مختلف، جغرافیای مختلف و فرهنگ‌های مختلف در مورد یه موضوع خاصی صحبت کنه. اولین اون شماره که من پیدا کردم در مورد هنر و فرهنگ بود. خب طبیعتا از ایران خیلی چیزا توش بود. پشتش هم یه صفحه سیاهی بودش که در حقیقت نوشته بود Among our contributors و مثلا نوشته بود خب Notorious B.I.G، حافظ، نمیدونم مثلا جورج دبلیو بوش، فرض کن هر کسی، یعنی هر اسمای خیلی رندوم، یه ورزشکار، یه مثلا هنرمندی که تو زمینه رقص کار می‌کنه، همینجوری پشت سر هم اسما رو شما مثلا متوجه میشم یعنی چی Among our contributors این. و رفتم این مجله گرفتم و شروع کردم خوندن این و اصلا انقدر این تجربه خوندن این مجله، دیدن تصویراشو باهاش روبرو شدن تجربه جالبی بود که حد نداشت. اینا در مورد یه جوری برخوردشون ساینتیفیک و ریگورس بود ریسرچش. یعنی مثلا میتونی یه سری چارت و گراف پیدا کنی توش که مثلا نشون میداد که خب مثلا فلان هنر چه جوری ایوالو کرده، یا یه نشون میدادش که مثلا فرض کن قیمت ها چجوری بوده در یه زمینه، یا آرت ورک هایی که صدمه دیدن چه اتفاقی براشون افتاده. خیلی با زاویه های عجیبی به اینا نگاه می‌کردش که اصلا من دلم نمیخواست که اینو بخونم، دلم خواست اینو مثلا قورت بدم، دلم خواست اصلا باهاش برم داخل این زندگی کنم. که این نیازو خیلی انقدر زیاد کرد که مثلا دلم خواست که برگردم ایران و برای توی کانادا نتونستم اینم کانادا رو برای خودم در حقیقت مهیا کنم. خب میتونی بری موزه، میتونی این کار بکنی، ولی اونقدری که میخوای نزدیک نمیشی. کماکان اون فاصله‌ای که با اون کتاب فیزیکی داشتم حفظ میشد توی. تا اینکه برگشتم تهران به دلایل دیگه‌ای، ولی خیلی اونجا ولع این رو داشتم که بیشتر ببینم. و خب صحنه هنر ایران در همه زمینه‌ها از جنبه‌های مختلف خیلی پویا، واقعا داینامیک. و یعنی هر جمعه گالری‌ها دارن نمایش‌های عجیب و بی‌نظیری رو میذارن همیشه. صحنه تئاتر، فیلم، توی زمینه‌های مختلف، موسیقی، همه‌شون واقعا خیلی خیلی پویان علیرغم تمام مشکلات که توی این زمینه وجود داره. و اونجا یک کسی که همسایه ما بود به نام خانم گلی امامی به طرز باور نکردنی قبول کرد که در واقع من راهنمایی کنه توی این زمینه. به من میگوش که شما میتونی بیای پلو من بهت میگم که مثلا این نمایش رو ببین، این فیلم رو ببین، این متن رو بخون، و حتی اگه مثلا میخوای ادبیات کلاسیک ایران رو بخونی من بهت کمک میکنم. مثلا خب میتونی مثلا حالا اگه میخوای با مثلا مولانا یا با مثلا شاهنامه تو شروع کنی، احتمالاً
و بری جلو. همینجوری داستان رو مثلا با هم میتونیم در مورد هر سکشنی صحبت کنیم یا اگه سوالی داشتی صرفا فقط به قسمت تابلو و نقاشی و اینا وصل نبودی، به کلیت هنر از طریق ایشون وصل شده بود. از طریق ایشون و به خاطر که ایشون خب یه دانشمند، قبلا هم کتاب فروشی داشتن به نام کتاب فروشی زمینه به همراه شوهرشون آقای کریم امامی که متأسفانه از دنیا رفتن. یکی از مهمترین کسانی بودن که نقد هنری در ایران انجام داده بودن و خود گلی هم مترجم بسیار بسیار مهمی و کتابای بیشمار در واقع ترجمه کرده. خلاصه اون ولی در حقیقت دریچه بود به این جهان بی‌نظیر برای من. برای همین من می‌خواستم هفته یه بار برم خونه‌شون و ایشون منو میپذیرفتن که توی اون خونه‌ای که اصلا از کتاب ساخته شده بود تقریبا انقدر که کتابخونه جدی داشتش و هر روز یه آدم بی‌نظیری داشت باهاشون صحبت می‌کرد، از مثلا مهمترین نقاشا و هنرمندا تا مهمترین فیلمسازا، همه به عنوان شخصیت فرهنگیشون رو میدن یا ایشون میگفت که میتونیم بریم اینجا و با این آدما آشنا بشیم. برای همین اصلا یه تجربه فوق‌العاده‌ای بود. بعدها همون مثلا چند ماه اولی که من اونجا بودم تصمیم گرفتم که یه دفتری برای خودم توی یکی از جاهایی که مال پدرم بود شروع کنم. یه دفتر مهندسی درست کردم که مثلا کار مشاوره انجام بدم. تو کانادا هم همین کارو میکردم، در زمینه مهندسی این کارو انجام میدادم و بهشون گفتم آقا من اصلا خیلی این احساس فوق‌العاده‌ای دارم از اینکه میام اینجا، دلم میخواد آدمای دیگه‌ای که مثل من هستن هم بتونن مثلا با شما در واقع در تماس باشن. من روم نمیشه اینا بیان اینجا، مثلا خب بیان اشکالی نداره. اینا گفتم خب مثلا تعدادش ممکن زیاد شه، مثلا 10 نفر بشن 20 نفر بشن، خب اون وقت چی میشه؟ و من گفتم خب اون که یه مقدار فکر کنم مشکل میشه ارگانایز کردنش، یه کاری میشه. خب من یه دفتر دارم، فکر می‌کنی میشه همین کارو دفتر من کرد؟ ایشون هم گفتن که آره احتمالاً، ولی اگه تعداد زیاد بشه خب مثلا باید مثل یه کاری میشه، یعنی شما باید یه جور ساختاری داشته باشی، یه دونه مثلا لایسنسی داشته باشی، یه چیزی لازمه براش، مجوز میخواد، نمیشه همینجوری مثلا این کارو. خب چه مجوزی؟ گفتش که خب من نگاه میکنم ببینم که از کدوم چه مجوزی برای یه همچین کاری لازمه، برای که این کاری که ما میکنیم کار خب یه ذره آن کانونشنالی بود. یه روز داری مثلا شاهنامه میخونی، فراش داری مثلا فیلم میبینی، مثلا پس فراش داری میری نقاشی میبینی یا مثلا کار اینجوری میکنی. خلاصه گفته بعد رفتن و پرسیدن و گفتن که بهترین جواز سوشال کلاب، کانسپت سوشال کلاب اینجوری. خب بهترین جواز گالریه، یعنی شما میتونی یه دونه جواز گالری بگیری و همه این کارا رو میتونی بکنی. میتونی فیلم نشون بدی اون تو برای جمعای کوچیک، میتونی مثلا معرفی کتاب داشته باشی، میتونی هنر نشون بدی، میتونی مثلا پرفورمنس بذاری اونجا، هر کاری مثلا بخوای میتونی بکنی. فقط باید به مثلا وزارت فرهنگ و ارشاد اطلاع بدی. خب گفتیم که خیلی هم عالی، بسیار خوب، چشم من این کارو پس من میرم دنبالش. رفتم اونجا و واقعا نمیدونستم که یعنی در حقیقت این کار چیه و اونجا مثلا متوجه شدم که خب به گالری میگن نگارخانه، یعنی در این حد اطلاعی نداشتم از اینکه چیه. و خب این جواز رو با کمک در واقع یه کسی که از طریق عمم باهاش آشنا بودم رفتم اونجا، اصلا نمی‌دونستم چجوری برم تو وزارت ارشاد کجا هست، خب هیچ اطلاعاتی وجود نداشتش که برم چیکار کنم. رفتم اونجا و اقدام کردیم و فرم پر کردم برای مجوز و حدوداً 9 ماه بعد جواز گالری رو گرفته بودم و تو این 9 ماه همینجوری شروع کردم در مورد این کار یاد گرفتن. در حقیقت شکل اونجا رو یه جوری کردم که بشه توش یه کاری کرد و یه گالری ساختم دیگه تو ذهنم، مثل اینکه میگم منیفست کردن یه چیزی. وقتی شما میری مثلا ساین اپ می‌کنی برای اینکه من اینو می‌خوام، و به نوعی یهو شروع می‌کنی تو ذهن تو همه چی اون سمتی چرخوندن که این اتفاق بیفته. و خب خود خانم امامی، دوستای دیگه‌ای که واقعا راهنمایی کردن از امید روحانی گرفته تا افراد خیلی زیادی واقعا همینجور مثلا کمک می‌کردن، راهنمایی می‌کردن، هم فکری می‌کردن، در کنارمون بودن که این اتفاق بیفته. حالا اگه اسمش هم بخوای بدونی که چه جوریه، که چرا شد دستان، چون به اسم اشاره کردی، اون روزی که من رفته بودم جواز رو پر کنم، در حقیقت همون موقع باید بگی اسم گالری چیه. و وقتی ازم پرسیدن گفتم خب من الان نمیدونم، یه تصمیم خیلی بزرگیه، مثل اونی که می‌خوای مثلا برای یه بچه‌ای اسم بذاری اینا. گفتن که نه دیگه همین الان باید بگی. و گفتم خب من باید همش بگم. گفتم خب کاری نره، برو دوباره بیا هفته دیگه بیا. خب چرا هفته دیگه؟ اون فردا میگفتم آقا فردا پنجشنبه مثلا نمیتونی اینو بیاری، شنبه و شنبه هم که مثلا یه تعطیلی بود، نمیدونم چی بودش، دوشنبه آقا من اشتباه کردم، یه دقیقه وایسا
برگشتم یه فکری بکنم، گفتم یه لحظه من وقت کنیم فکر کنم و اون هفته قبلش داشتم داستان دستان که پدر رستمه رو میخوندم توی شاهنامه و همچنین فکر کنم چه اسم قشنگیه برای یه مثلا بچه یه پسری، مثلا چه اسم جالبیه چون جورای مختلفی میشه ازش برداشت کردش و اینا. فکر کنم اگه یه روزی بچه داشته باشم اسمشو میذارم این. و خب در حقیقت اون لحظه اسم دیگه به ذهنم نمیرسید به جزی که گفتم بذارم اسمشو دستان. و خب جالبم بود چون دسته زیادی هم در کنارش، خیلی از کاری بودش که با دست بود داشتیم انجام میدیم و در صورت اسم بچه‌مو گذاشتم روی اون گالری و خب شاید به خاطر همینه که الان خانواده‌ای ندارم و بچه‌ای ندارم چون انگار که بچه‌م هست. پس ببینم معنی دستان میشه دست‌ها یه زیادی کنار همن و مجموعی از دست‌ها. یه اسمیه، اسم پدر رستم که زاده. آره اسمش دستان. فکر نکرده بودم که معنیش چی میتونه باشه. میتونه این هم باشه، معانی زیادی داره. آره جالب. این که داری میگی که یه کانسپتی هست به اسم نگارخانه یا گالری که توش همه این کار رو میشه، خیلی جالبه چون منم این چالنجر رو داشتم این مدتی، این چالش این که منم یه بار مثلا محسن گفتم خیلی تو آفیس تو کانادا ما داشتیم طراحی می‌کردیم که مثلا من اینجوری که این اتاقه رو می‌کنیم پادکست ولی باید تیوی هم داشته باشه توش، مبلا هم مثلا اونجا می‌ذاریم که تلویزیون هم ببینیم و هر بار این آش شعله قلمکاری که توش در میاد این چیه اینجا الان؟ اینجا داری کار می‌کنی، داری ضبط می‌کنی، داری تلویزیون نگاه می‌کنی، داری موزیک گوش می‌کنی، ولی شاید اسمش میشه گالری. اینم کانسپت جالبیه. چه استوری جالبی داری. بعد چرا این همون بیسمنته؟ اون دفتری که در موردش صحبت میکنم در حقیقت یه جایی که از سطح زمین یه کمی پایین‌تره، یه نیم طبقه پایینه. در حقیقت یه اکستنشنی از پارکینگی که اونجا بوده اون پشتش اضافه بوده. اونجا رو پدربزرگ هم مثلا گفته اینجا رو دیوار بکشین. بعد یه مهندسی هم تصمیم گرفته که یه ذره سطح اون حیاط مشا رو بیاره پایین‌تر که این یه ذره هم حالت مثلا یه پنجره‌ای داره به بیرون. و بله همونجا چون میری از سطح زمین پایین‌تر زیر زمین دستان شد. مطابق اسمشو نمیشد گذاشت گالری علاوه بر جواز گالری داشت، به خاطر اینکه هم اولا که این کارهای عجیبو میکرد، دو اینکه وقتی میگن مثلا گالری کار عجیبی همه کارهای مختلف. آره داکیومنتری نشون میدادیم، مثلا هنر آن کانونشنال نشون میدادیم، مثلا بوک لانچ داشتیم، خیلی کارهای اینجوری زیادتر میکردیم اون اوایل. و مثلا اون چند سال اولش خیلی به این کارا متمرکز بودیم و در این حال خب مثلا فیزیک اونجا جوری بودش که با اون تصوری که شما از گالری داری خیلی فرق می‌کنه، چون گالری میام واسه فضای خیلی فاخریه مثلا که تو میری توش و واسه یه زیرزمین کوچیک مثلا 90 متر مثلا میرفتی اونجا و خب مثلا یه گوشه‌اش هم دفتری بود که من توش کار مهندسی میکردم هنوز و برای همین یه کمی مثلا یه جوری خجالت میکشیدم از این که به یکی بگم که آقا مثلا پاشید بیاید از یه راه خیلی طولانی رو بیاین اینجا برای گالری و مثلا اونا در واقع با این موضوع روبرو بشن. از حضور هنرمندم خجالت میکشیدم که مثلا بهش میگم که مثلا لطفاً بیاید گالری ما رو مثلا ببینید. برای همین گفتم لطفاً زیرزمین ما رو ببینید. واقعیتش خیلی از کارهایی که مثلا در اون زمان انجام میشد به کمک تیم، واقعا به کمک مثلا تمام اعضایی که با هم همکاری میکردن، کاری بود که از بعضی از گالری ها بیشتر کار انجام میداد همون موقع ولی در صورت خب من ترجیح میدم که انتظار رو با گفتن این کلمه گالری خیلی بالا نبرم در اون بازه. چی بهش اشاره میکردی؟ زیرزمین دستان. آندرگراوند توری یعنی بیسمنت. آره بیسمنت با آندرگراوند. آخه آندرگراوند یه معنی آن آفیشیالی بهش میده ولی تو فکر کنم این آفیشیالیتیشو میخواستی. البته من خیلی به این شفافیت توی این کار تو کار اعتقاد دارم، یعنی خیلی دوست دارم که در واقع برخوردم و روی کردم توی این کار قسمت زیادیش روی شفافیت بود. یعنی تلاش هم مثلا این بوده که آقا مثلا این قضیه عدم شفافیت تو این کار مانع بیشتر از این که در واقع خیلی میستریس بکنه و بتونه کار رو جالبتر و جذابتر بکنه. برای همین خیلی دوست داشتم که مثلا آدمای بیشتری رو اینوالو کنم، آدمای مثل خودم. یعنی من خودم بعضی وقتی وارد گالری میشدم خب تجربه این بودش که چرا اینقدر فاصله وجود داره بین مخاطب و مثلا اثر،
چرا اینقدر فاصله وجود داره بین مخاطب و اون افرادی که دارن اونجا اداره میکنن؟ چرا یه ذره این چیل نیست؟ آره چیل نیستش. و دومی که چرا مثلا اجازه نمیدن که آدم نزدیکتر بشه به این. خب بعدا متوجه شدم که چرا اجازه نمیدن، ولی به طور کلی در یه حدی از اطلاعات خوبه که اویلیبل باشه حداقل. و من خیلی به این موضوع اعتقاد دارم، برای همینم مثلا دوست داشتم که حتما مجوز داشته باشم. آسمی چه موضوع جالبی داری الان بهش اشاره می‌کنی. به نظر منم یکم این گالری‌ها به قول تو این اکسسیبلن، یعنی خیلی هاش البته میفهمم یعنی به هر حال الان شما توی صنعت و اینداستری هستین که خیلی اتفاقا برخلاف دنیای ما تکیاست. البته نه لزوما، منظورم از تکی منظورم این کانسپتیه. مثلا دیدی بچهای تک و اینا خیلی مخالف کت شلوار کرواتن، به خاطر اینکه مثلا میگن آقا ما تمام انرژی و وقت و فوکسمون مثلا روی کاره، و برخلاف یه کسی که مثلا توی یه بانک و اینا کار میکنه که باید کروات بزنه که خودشو بفروشه، اعتماد ایجاد کنه، دیسیپلینشو نشون بده، ما نیازی نداریم. یعنی یه حالت استیتمنته که من نیازی به فروش خودم ندارم. چیزی که من توی این دنیای آرت و اینا دارم میبینم، یه مقداری خیلی باید با کلاس قضیه رو نگهداری، خیلی باید شیک نگرش داری، خیلی باید اون کژوال رو نداره، اون المنت این اکسسیبل بودن رو نداره. اتفاقا به خاطر اینکه میخوای خیلی قضیه های اند به نظر برسه، لاکچری به نظر برسه، کلاینت های خاص خودش رو جذب کنه، آدمای خاص خودش رو جذب کنه، کراود خاص خودش رو داشته باشه، این چارچوبه رو داره، میدونی. و همین باعث شده که شاید آدمایی که درش از زمان قدیم بودن بیشتر رابطه باش برقرار کنن، ولی برای یه بچه‌ای که تازه داره با اینداستری آشنا میشه یکم زده میشه، احساس میکنه he doesn't belong، به اینجا تعلق نداره، ازش دوره، میدونی. اصلا تو کلاس خانوادگی شاید نیست، مثلا میفهمی منظورم چی میگم. شاید واقعا باید این دوتا دنیا رو عوض کرد، مثل اینکه مثلا پاشی برای اولین بار بری مثلا چه میدونم سوهو کلاب، مثلا یهو احساس میکنی یهو مثلا بهت یهو بر میخوره، میدونی. اون تو بخوای شلوارک و پیژامه بپوشی تا عادت کنی با آدم ها را بیای یاد بگیری، دستت بیاد، بعدن یواش یواش بری سر اون. و من به نظرم واقعا این وجود داره، این بریره وجود داره. ما تلاش میکردیم و میکنیم که این بریر رو کم کنیم، چون میگم خود من از بودن این بریر مثلا زجر میکشید، دلم میخواست نزدیکتر بشم به این دنیا، ولی احساس میکردم که شاید من پذیرفته نشم. در حقیقت شاید جامعه هنری من نپذیره، شاید نتونم در واقع مثلا با کسی صحبت کنم، شاید مثلا بهم بخندن اصلا، چون اطلاعاتم محدوده. و بله این وجود داره به نظر من در خیلی از جاها، و خیلی جاها ولی وجود نداره. یعنی شما الان گوناگونی و دایورسیتی این صنعت بیشتر شده. آدما به این موضوع فکر میکنم که در واقع اعتقاد پیدا کردن که خیلی مهمه که در واقع آدمای بیشتری درگیر اگه قرار رشد کنه، اگه قراره که فرهنگ بخواد در حقیقت فضای بیشتری رو بگیره توی زندگی روزمره مردم، و پس باید مردم رو بپذیره که بخواد فضای بیشتری. برای همینم من اگه مثلا گلی امامی نبود خیلی مشکل میشد کارا. یعنی واقعا برای همین میگم یه شانس خیلی بزرگی بوده، یه پریویلژه. نمیشه گفتش که خب مثلا ما همسایه دیوار بودیم باشون، خب اگه دیوار نبودیم چی میشد؟ میدونی چی میگم؟ سخته ورود بهش متاسفانه، ولی خب ما تلاش میکنیم که این رو کم کنیم. خیلی بارها هم تلاش کردیم که این فاصله رو تا جایی که امکان داره در حقیقت کمتر بکنیم. خب الان با وجود سوشال میدیا خیلی میتونی کار جدیدی انجام بدی. یعنی مثلا شاید اون موقع که من شروع کردم اینستاگرام بود، ما اصلا یعنی با استفاده از اینستاگرام خیلی مخاطب جذب کردیم، مخصوصا مخاطبای جوان‌تر. و الان اون فاصله به خاطر سوشال میدیا کمتر شده، چون شما یه راهی داری برای اینکه با هنرمند وصل بشی به هنرمند. قبلا مثلا ممکن بود هیچ راهی نداشته باشی. فکر کنم مثلا قبل از مثلا سال چه میدونم مثلا توی دهه 90 مردم چیکار می‌کردن؟ فقط باید کتاب هنر می‌گرفتی، از اون طریق مثلا مطالعه می‌کردی و چی میشد مثلا قبل از اینکه حالا اینترنت باشه و اینا. برای همین اون فاصله الان هی داره کمتر و
کمتر میشه. برای همینم این اینداستری در حقیقت داره فراگیرتر میشه. برای همین مثلا حتی من این وسط این صحبت ها یاد رفت که از شما تشکر کنم برای اینکه من رو در اینجا آوردین، ولی همین که الان توی یه پادکستی که در صورت خیلی به نظر میاد که تمرکزش روی مسئله آنترپرنورشیپ یا مثلا تکنولوژی یا جنبه‌های مختلفی مثل فرهنگ هستش که لزوما فرهنگ مثلا تجسمی نیستش، هنوز برای شما این موضوع و برای مخاطبتون امیدوارم که جالب باشه این موضوع. آفرین. اصلا من فکر کنم هدفمون در آخر یکیه، راستشو بخوای، چون گفتم همونطوری هم که تو از من پرسیدی که چقدر با این دنیا میگم، منم به خاطر اینکه با انیمیشن شروع کردم، از مجسمه سازی و اسکالپ کردن و 3D اسکن کردن و استوری بورد نوشتن و همه اینا من شروع کردم، میدونی، و از طراحی لوگو بزن، انتخاب اسم بزن، همه اینا بزن، جذابیت داره. و اتفاقا دلیلی که توی دنیای تک هم اومدم این کارو کردم احساس میکنم به خاطر اینکه یه مقداری دوری که من با این دنیای تک آشنا شدم همین بود، داستانی که بهت گفتم که اتفاقا برای من هنر 8 بود نه هنر 7. ولی احساس کردم این انقدر اون قسمت‌های این کمپانی یونیکورن، این کمپانی بیلیون دلاری، این کمپانی اینطوریه، بقیه اسپکت‌ها و زاویه‌های دیگه شب این رفته. اون کولنسی که برای من داشت دیگه نداره، میدونی، اون باحالی که داشت، آدمای لایک مایندد کنار هم جمع میشم. و اتفاقا دلیلی هم که دوست داشتم با تو صحبت بکنم، یعنی تو هم من داری تشکر می‌کنی، من تو دارم تشکر می‌کنم، به خاطر اینکه من میخوام فرهنگ و کالچر رو دوباره اینفیوز کنیم، بیاریمش. هست نه که نیست، ولی خیلی اسپکت بیزینسیش خیلی کم شده. و بعد یه سری جمله‌ای تو دنیای بیزنس وجود داره که من دوست ندارم، میدونی، مثلا هدف اصلی کمپانی ها حل کردن یک مسئله و مشکله. اینا جزو چیزاییه که به عنوان پرینسیپل به ما آموزش داده میشن، میدونی. ولی از اون ور جدیدن هم داریم میبینیم دیگه، مثلا خود ایلان ماسک اینجوری گفت آقا دنیا نمیتونه فقط هر راجع به این باشه که هر صبح خواب پاشی یه مسئله رو حل کنی، پشت یه مسئله دیگه باشه یه مسئله دیگه. It's not fun، میدونی، خیلی جالب نیست. یا یه بیزنس باید برای شیرهولدراش پول در بیاره، میدونی. فکر نکنم این تنها دلیلش باشه. آره اینا جزء، مثل اینی بگیم ماشین باید راه بره، آره، ولی دلیلی نیست که تو ماشین میخری، میدونی، چون راه میره میخریش، ولی خب میری که جای مختلف بری، کارهای مختلف بکنی. و من به نظر من تمام اینا زمانی زیبا میشن که تو بتونی اینا رو کنار هم بذاری. درست. میگم بازم فیلم چون توش باز موسیقی وجود داره، باز چند تا اینداستری توش وجود داره، میدونی، حتی آرت، همه اینا چند تا اینداستری، وقتی اینداستری کنار هم میان خیلی برای من جذاب میشه. اپل واقعا جذابیت اپل کامپنی تکنولوژی و آرت کنار همه، یا روی پیس آف جولری یا آبجکتی ساخته بود که میتونستی بذاریش وسط خونت، میدونی. یه هدف این بود که تکنولوژی تلفن قبلا یه چیز خیلی پلاستیکی کانسیومریه که فقط قرار بود یه کاری رو انجام بده، فانکشنش این بود که تماس بگیره. ولی این الان دیگه فانکشنش تماس گرفتن لزوما نیست، میدونی، یه پارتی از کاراکتر، شخصیت میخوای بذاری جیبت، اینو میدونی، میخوای جزوی از هویت تو، اکستنشنی از توئه که داری این کارو داری برمی‌داری، میدونی. این بحثای احمقانه‌ای که خیلی هم راجع به اپل و اندروید و اینا میکنن، جایی که داش هنوز بعد این مثلا 2000تون نیفتاد، بحث فیچراش نیست، بحث یه چیز دیگه است، بحث اسوسییت کردن خودت با اون برنده، بحث این که تو خودتو میخوای یه جور دیگه منیفست کنی، معرفی کنی و از طرز تفکرت بگی آقا من با این مایندست بیشتر همراهم تا با این مایندست. اصلا راجع به این نیست که این فیچرش بیشتره من پول میدم دارم امکانات بیشتری دارم میگیرم. و من خودم شخصا این کارو کردم و الان خیلی با تو هم نظرم که چقدر اهونه رو دور شدیم و چقدر قبلا بود. نمیدونم چون دنیا خیلی شلوغ‌تر و نویزی تر شده این اتفاق برامون افتاده. من احساس می‌کنم زمان گذشته خیلی بیشتر درگیرش بودیم تا الان. فکر می‌کنی مثلا اتفاق عجیب غریبی افتاده؟ ببین من واقعیتش هیچ فکتی ندارم که بخوام اینو در مورد چیزی بگم، خب ولی مثلا وقتی در مورد اپل صحبت می‌کنی، چیزی که برام علاوه بر حرف تو جالبه، حقیقت یه میکسچری از دیسیپلین‌های مختلفه. آفرین. که خب دیزاین یه قسمتیشه که قسمت هنریشه، این که مثلا هاردور و سافتورش چجوری با هم دیگه عجینه و با هم داره کار میکنه یه قسمت دیگه شه.
استفاده از مسائل هنری برای استوری تلینگشون، یعنی شما از پرفورمنس مثلا آنویل کردن فلان پروداکتشون که قبلا خود استیو جابز انجام میداد یه طرف قضیه است، تا ادایی که درست میکردن هم آفرین کریزی وانز یا 1984 یا هر کدوم از اینا، یا هر بار که یه ورژن جدید او اس رو معرفی میکنن یک بک‌گراندی داره که در اون بک‌گراند یک رازی نهفته است یا یک شعوری نهفته است. میدونی تو داری با یه تیم خشک انجینیر که فقط صرفا داره ترانزیستور به هم میچسبونه طرف نیستی. ابسولوتلی. ولی از اون طرف مسئله درگیری با هنر که یعنی اکسسیبل ترین متد برای رسوندن مخاطب به موسیقی، خب طبیعتا آیپاد بوده. 1000 تا آهنگ توی جیبت. خب که خب این اصلا دیگه اگه با هنر درگیری نیست پس چی با هنر درگیره؟ خب تمام ادا روی اون رقص و روی اون شور و همیشه موزیک با اپل خیلی وصل بوده. ولی علاوه بر اون یه جنبه دیگه‌ای در اپل وجود داره که وقتی که وارد مغازه میشی و اون اونجا رو میبینی و اون مثلا میزای بزرگ چوبی رو میبینی، اون خلوتی رو میبینی، یه جور فرهنگ زنی توش برقراره، یه جور مینیمالیزم زن توش برقراره. خب که این به خاطر مثلا بک‌گراند فاوندر توی مثلا تجربه زندگی در هند، تجربه زندگی در شرق، خب نزدیک شدن با فرهنگ‌های شرقی. خب و این موضوع یکی از چیزهای بسیار مهم محسوب میشه توی کار اپل. مثلا شناختن فونت، شناختن دیزاین و اون فرهنگی که از شرق وارد میشه که به نوعی به مثلا بکن سعادت بشر یا مثلا خوشحال بودن، میدونی هپینس و ولنس میپردازه، اینا جنبه خیلی مهمیه از محصولی که شما داری میگیری تو تک. خب و کسایی که از این استفاده نکنن ازش بی بهره میمونن. میدونی چه اگه از فرهنگ و هنر استفاده نکنه یه نفر در تک و چه هنر اگه از تک استفاده نکنه تو کارش. یعنی همه اینا به هم دیگه به شدت نیاز دارن برای اینکه بخوان یه بدنه مستحکم یا یه بدنه‌ای که انقدر مستحکمه که فلکسیبل رو درست کنن. خب این خب خیلی به نظر من واجبه که اینا با هم دیگه یه جور آمیختگی بیشتری داشته باشن. برای ما همیشه این بوده. یعنی ما همیشه تلاشمون اینه که سعی کنیم اولا مخاطبای مختلف رو در کنار هم قرار بدیم، چون خب نقطه نظرهای مختلفی میادش. دوم اینکه بتونیم از چی میگن دستاوردهای همدیگه استفاده کنیم، از موفقیتایی که هر کدوم اینا داشتن برای جلو بردن در واقع هپینس برای همه بیشتر استفاده بکنیم. حالا خیلی جالبه، مثلا حالا بحث اپل شد، مثلا اون اوایل که راجع به اپل صحبت میشد از استیو جابز میپرسیدن که آقا اپل کیه، یعنی مثلا تیم اپل چه تیمیه، میگفت ماها یه سری هنرمند و نویسنده و فیلمباز و گرافیست و هنری بودیم. We happen to be engineers که حالا مهندس هم بودیم. میدونی که میگفت اگر ما داشتیم رو اپل رو مهندسی کار نمی‌کردیم، هر کدومون داشتیم یه کار هنری انجام میدادیم. خیلی حرف دیپیه که بری توش و من شخصا خودم حالا نمیدونم با تو صحبت کردم یا نه، ولی من یه شرکتی توی دبی الان ثبت کردم به اسم دد پیکسل. و پیکسل مرده که روی اسکرین مانیتورها بود که منیفستش هم اینه که اون پیکسل مرده ماییم، چون پیکسل مرده رو تو به عنوان یک فلا، به عنوان یک ناهنجاری، به عنوان یک خرابی تصورش میکنی، ولی اون تعداد پیکسل ها اگه همشون هم بمیرن اون وقتی تعدادشون زیاد بشه، اون ماجوریتی بشه، اون وقت اون پیکسل روشنه خرابی حساب محسوب میشه یا یک ناهنجاری محسوب. که حالا یه جورایی هم شاید مثلا هم Here to the Crazy Ones استیو جابز یا اون حالته، چون اونا هم خیلی فاز چیز داشتن دیگه، دوز دریایی و پایرتسی و نمیدونم اینطوری بودن. و من تجربه تیم ساختن زیاد داشتم و واقعا به خاطر ماهیت استارتاپ و کامپانی و سافتور و اینا همیشه بیشتر انجینیر دور خودمون جمع کردیم. ولی من الان خیلی خیلی تعداد انجینیرها رو دارم واقعا کم میکنم و من همیشه بیسم هم حتی تو کمپانی‌های قدیمم که زدم مثل ریحون و اینا
سعی می‌کردم بچه‌های آرتیست و هنرمند بیشتر باشن، چون خوش‌فکرترن، خوش‌ایده‌ترن. ام. متاسفانه انتظاری که از بچه‌های انجینیر میرفت که واقعا حالا شاید شانس ما بوده به اصطلاح میدونی، ولی خب خیلی آخه تبلیغ بچه‌های انجینیر بچه‌های پرابلم سالوری که مسئله حل میکنن و خیلی خوشفکرن و برای هر چیزی حالت افیشنتش رو پیدا میکنن. با احترام تمام آدم‌ها و بچه‌هایی که ما کار کردیم، ما که یه سری بیشتر افرادی رو دیدیم که واقعا کد فقط میزدن و خیلی هم علاقه به قسمت آرت و هنرش نداشتن و این یه مقداری ناراحت کننده بود میدونی، چون مثلا فرهنگ و کالچر کمپانی‌های مثل گوگل و اینا خیلی انجینیرینگ اورینتد بود، در صورتی که مثلا هوم پیج گوگل همیشه جزو مینیمال ترین هوم پیج‌های دنیا، با شورترین هوم پیج‌های دنیا از نظر روانشناسی، آقا یه دونه تکست فیلد سرچ فقط. اون یه شوری میخواد که از این انجینیرها و از این تیپ انجینیرها به هر حال برخواسته، یا این تیم انجینیر اینقدر شور داشته که رفته بچهای دور خودش جمع کرده که تو این دنیا بودن. بنابراین من به نظر من دوباره دور هم جمع شدن و چند وحشی کردن این قضیه خیلی جالبه. مثلا من تو این نمایشگاه آرت دوبای که بودیم با چند نفر که داشتیم میچرخیدیم و یا حتی مثلا با بچه‌ها که داشتم صحبت میکردم، اینطوری بودم که آقا چرا اینقدر قسمت تک این بازی کمه. حالا تک این بازی کمه منظورم حالا سافتور و کامپیوتر و اپ و اینا نیست میدونی، مثلا منظورم اینطوری بود که آقا الان تو این گالری که ما هستیم، من هی بالای تو این گالری ها رو نگاه میکردم، دنبال یه دوربین بودم. یه دوربین، همین دوربین مدار بسته، مدار چی میگیم ما بهش میدونی، هر موقع من گفتم من تیک مدار مدار بسته چی، ولی دنبال این میگشتم که با ویژن ببینه اون جمعیتو. بعد که مثلا آیا شما دارین ترک میکنین چند نفر وارد این ان اوت، چقدر بود، چند نفر اومدن تو، چند نفر رفتن بیرون، چقدر مرد اومد، چقدر زن اومد، چند نفر جلوی کدوم اثر بیشتر وایسادن، کدوم اثر بیشتر این پرسنتیج این که توجه رو جلب بکنه رو داره، کدوم اتنیسیتی یا کدوم ملیت جلوی کدوم، چون الان همه اینا رو تو میتونی با یه دوربین ساده بفهمی میدونی، و اینطوری مثلا از این زاویه. یا مثلا چرا نورپردازی‌های صرفاً یه چراغی که روی خورده ولی تو میتونستی مثلا خیلی نوره رو نسبت به اون نقاشی، یعنی مثلا میتونستی اگه فقط نقاشی نیست یا شاید اون آهنگی که داره پخش میشه میتونستی بغل هر کدوم مثلا یه اسپیکر باشه با یه نور خاص باشه که وقتی داری نقاشی رو نگاه میکنی بتونی کاملا یه تصویرسازی و یه جفسازی و یه اتمسفری براش به وجود بیاری. من حتی اگه بودم یه بو هم از زیرش میزدم که اون بو هم بتونم فضا سازی بکنم. یه مقداری احساس کردم که شاید نمیدونم تو به من بگو، احساس کردم که نیش این گروهی که اینجا بود نیش نقاش و عکس بود تا لزوماً فرمت های دیگه و میدیم های دیگه. آیا این برداشت من درست بود؟ چون احساس کردم مثلا وقتی من اینا رو میگفتم یکم اینجوری بود که او نه از تو ماچ، این باید خیلی کلاسیک اینطوری بمونه. ببین نه، اینجا خیلی از چیزایی که میگی درسته. اولا که خب خیلی این کاری که میگی میکنن، اینا اینجا الان وجود نداشت خیلی از اینا و بعضیش هم وجود داشت. نکته‌ای که هستش اینه که شما با یه نمایشگاه خیلی خیلی موقت روبرو بودی. خب یعنی مثلا آرت فیر در حقیقت اونقدر جایی برای مثلا تجربه واقعی با هنر نیست. خب یعنی وقتی که شما داری فکر میکنی که مثلا توی یه دونه محل یه نمایشگاه بزرگ هنری که مثلا 100 تا 200 تا گالری اومدن اونجا که بخوان کارشون نشون بدن، خب اونجا تجربه هنری خیلی کمتر شکل میگیره نسبت به داخل گالریا یا داخل موزه ها. خب اگه مثلا بری به فکر کنم مثلا موزه جمیل تو همینجا، خب خیلی های تک تر پرزنتیشنه، اصلا خیلی سیملسه و مثلا دارن ویدیو پروژکتوری که داره استفاده میشه، فضا سازی که داره میشه، تمام مثلا آرکیتکچرش داینامیکه. خب حتی تو خود گالری ما هر نمایشگاهی اصلا آرکیتکچر رو عوض می‌کنیم، دیواره جدید می‌کشیم، رنگ رو عوض می‌کنیم. خیلی وقتا هنرمند اگه برای کارش موسیقی ساخته بشه، مثلا حالا فکر کنم مثلا مرداد محبری، خب با این موزیسیانی کار می‌کنه که برای اون نمایشگاه مثلا موزیک داشته. خیلی وقتا مثلا افراد یه جوری در اونجا چیزی رو میذارن که اون بو هم درگیر بشه توی اون کاره. هدف این نمایشگاه اون نبوده. هدف این نمایشگاه اون نیستش. پس این بیشتر برای این من حتی میتونم بحث بکنم که این بیشتر برای گروه داخلی خودتون، آرت کالکتورا و دیلرا و یعنی برای خود اینداستریه. این یه دونه ایونت اینداستری. خب آرت فیر در اغلب اوقات یه ایونت اینداستریه.
خب به علت اینکه در واقع خیلی از گالری ها پرایورتی شماره یکشون پابلیکه، خب علیرغم که دارن به هنرمند سرویس میدن، دارن به خریدار سرویس میدن. حالا گالری ها مدل مختلف داره، یکی هستش که بیشتر هنرمند محوره، یکی هستش که بیشتر مثلا پابلیک محوره، یکی هستش که بیشتر خریدار محوره. هر کسی یه چیزی. بعضیا مثلا فکر کنم مثلا محوریتشون روی یه کاریه که مثلا آنلاین اتفاق میفته. هر کدوم از گالری‌ها یه نیشی دارن بالاخره. توی آرت فیر به طور کلی تجربه اینه که آقا ما میخوایم که در واقع با اینداستری آشنا بشیم، با بازدیدکننده حرفه‌ای هنر روبرو بشیم. چون اصلا بازدیدکننده غیر حرفه‌ای اصلا نمیتونه این همه هنر رو حذف کنه. خب یه مشکل این تعداد از اثر هنری رو دیدن، این میزان از تصویر در حقیقت یه ماهیت دوم اسکرولینگ پیدا میکنه اگر که تو بازدیدکننده جدی نباشی. خب چون داری راه میری خسته میشی، at some point مثلا ممکنه بری. ولی وگرنه خب این همه تصویری که داری میبینی اینا کار هر کسی نیستش اصلا. بنابراین قطعا آرت فیر یه تجربه‌ایه که برای یه چیز تخصصی محسوب میشه. اسمی ترین و معروف ترین آرت فیرهای دنیا کدومن که آدم مثلا باید واقعا رفته باشه دیده باشه؟ آیا اینی که تو دبی بود جزو یکی از اونها هست؟ برای منطقه ما آرت فیر دبی فکر میکنم که مهمترینه جنرالی. خب مثلا ابوظبی برای موزه های منطقه خب خیلی مهمه چون تجربه موزه‌ایه. آرت فیر دبی فکر میکنم که به لحاظ تعداد بازدیدکننده، کیفیت گالری، سایز فضایی که دارن توش نمایش میدن، پروگرام‌های جانبیش مثل سخنرانی‌ها و اتفاقایی که اونجا میفته، پنل دیسکاشن‌ها، مهمترین ایونت در حقیقت منطقه ما محسوب میشه. ولی در سطح جهان بزرگترین آرت بازل و فریز. آرت فیر تفاف هم همینطور، ولی خب تفاف کمتر به سمت معاصر میره. آرت بازل بزرگترین آرت فیر جهان محسوب میشه با فاصله کمی. مثلا فکر میکنم که میامی، همین آرت فیر بازل میامی بیچ، آرت فیر بازل هنگ کنگ، فریز لندن، یه فریز لس آنجلس، فریز نیویورک و فریز سئول. اینا مثلا بزرگترین. بعد دیگه آرت فیرها منطقه‌ای میشن بیشتر. یعنی میشی مثلا آرت فیرهای بتا و منطقه‌ای رو. اونا آلفا هست. جالب. آره. مثل یه جور ببین وقتی من به کارم فکر میکنم، چون همیشه در سفرم برای اینا، یه جوری احساس میکنم که به یه تاریخی متصلم. چون قدیمم مثلا خیلی از آدما تاجر فرهنگ بودن به نوعی. مثلا افراد از تاجر فرهنگ با کل مسیر سیلک رود رو میرفتن. فکر کنم مثلا جاده ابریشم رو آدما میپیمودن میرفتن با خودشون یه چیزایی میبردن. بعضی وقتا اینا مثلا آرتیفکت بوده، بعضی وقتا مثلا یه سری چیزای فرهنگی بوده، بعضی وقتا حتی فکر کنم پارچه‌هایی بوده که کار فرهنگی بوده. حتما چیزای دیگه این مدلی هم زیاد بوده. خودم متصل میدونم به اون جاده ابریشمی که دارم در واقع قبلا مردم میرفتن. واقعا الان جاده ابریشم خیلی گسترده است. یعنی شما فکر کن از هنگ کنگ و سئول در شرق این حرکت میکنه، در مثلا شانگهای، بیجینگ، تمام این جاها آرت فیرهای مهمی هستش که مثل بندرگاه‌های مهم یا مثلا مرکزهای در واقع اقتصادی مهمه. میاد به سمت خاورمیانه، شمال افریقا، از اون طرف توی اروپا خب آرت فیرهای خیلی مهمی هستش. مثلا چه میدونم آرت کلون قدیمی ترینشه، بعد بازل، خود شهر بازل، از اون طرف میره به سمت مثلا فرانسه و انگلستان، بعد به شرق امریکا و بعد به غربش و خب طبیعتا مکزیک و امریکای جنوبی هم همشون نقشه مهمی رو دارن. و خب ما مثلا این مسیر رو همینجوری هر سال داریم توش در حقیقت دور میزنیم. یه نمونهش واقعا یه بار بود که من رفتم از تهران، فکر میکنم که دبی کار داشتم، بعد اونجا رفتم سئول، نمایشگاه آرت فیر فریز سئول بود. همون رو رفتم از اون سمت به سمت آرمری شو در نیویورک، بعد از در ادامهش باز هم به سمت شرق، برای اینکه آرت بازل به خاطر کرونا زمان دیگه‌ای داشت برگزار میشد توی بازل، و بعد از اونور دوباره برگشتم به تهران. یعنی یک مسیر کامل دور کره زمین رو زده بودم توی اون مثلا فکر کن 3 هفته‌ای که این نمایش داشت طول می‌کشید، این پروسه داشت طول می‌کشید. و این حسش اینه. ولی خب شما تو اون جای به خصوص که میری، اونجا جای لزوما تجربه فرنگی نیست، یه تجربه تخصصی تری رو باش رو. آره. ببین به نظرت الان توی ایران آرتیست فول تایمی که واقعا زندگی خیلی خوبی داشته باشه، درسته ممکنه تک و توک داشته باشیم یا نه؟ حتی تو حالا بهتر میدونی. یه مقداری دوستم یکم از اینداستریتون
سر در بیاریم. الان بیشترین طوری که این قضیه توی بیزنس شما بیزنسش ران میشه با خرید و فروش آثار هنریه، درسته؟ یعنی داینامیک دیگه ای نداره، قسمت دیگه ای داره، اسپکت های دیگه داره. یعنی مثلا اسپانسرشیپ آیا داره، آیا تبلیغات داره، آیا مثلا قسمت های دیگه داره، ولی کور قضیه مثل ریال استیت میمونه، خرید و فروش و کامیشنی که این وسط بین آرت دیلر و آرت دایرکتور میده. ولی میخوام ببینم چه اکوسیستمی دورش وجود داره. سوال خوبیه. ببین در حقیقت اکوسیستم کلی و من یه قدم باید بیام بالاتر که یه تصویر کلی از اکوسیستم برات توصیف کنم. ببین فرهنگ و هنر معمولاً از اجتماع و هیستوری میاد، از فرهنگ و هنر قدیمتر میادش، یعنی از یه بای بزرگتریه انگار که از اونجا شروع میشه. این رو هنرمند معمولاً تبدیلش میکنه به یه اثر هنری. حالا این میتونه مثلا فکر کن یک اثر نقاشی باشه، یا مثلا فکر کن یه پرفورمنس باشه، یا هر چیزی که به این موضوع مربوط. خب اون اثر رو معمولا هنرمند ارائه میده در یک محلی برای ارائه. خب خیلی از اوقات یعنی شما الان فرض کن از جامعه حرکت میکنه، روان میشه در هنرمند و هنرمند توی یه دونه اثر هنری. خب اون بعدش میره به یه محل نمایشگاهی مثل یه گالری، یه موزه یا یه جایی مشابه اون که این اثر نشون داده میشه و قسمتی از دینش رو به اجتماع انگار برمیگردونه، یه اکسپوژری دوره یه اینترفیسی میکنه با اجتماع، با شهر. از اونجا معمولا این کار فروش میره به یه شکلی، یا تو همون موزه میمونه، یا توی گالری فروش میره، یا تو مثلا یه حراج فروش میره، یا جای دیگه. خب بعد از این وارد در واقع میره تو دسته خصوصی. خب در کشور ما اینجا معمولا ته خطه برای اثر هنری. خب توی کشورهای دیگه بیشتر اوقات ساختاری وجود داره که این اثر دوباره اگر اثر مهمی باشه دوباره برگره به یه موزه‌ای. خب یعنی کشور میاد سرمایه‌گذاری میکنه روی خریدن این کار، یا ساختاری وجود داره که آدم‌ها اینو دونیت میکنن به موزه. مثلا یومینی آقا اینجا مثلا موما و اینا بله مثلا موما، ولی یه مجموعه یه کسی دونیت شده اونجا، اصلا نوشته اینجا اتاق فلان کسه، اینجا کل مجموعه مال فلانیه و اینا رو دونیت کرده به موزه موما، مثلا فکر کن شهر نیویورک یا مثلا به شهر لندن یا به افرادی که اونجا زندگی میکنن. آدما میرن اونجا، خب اونو مثلا نگاه میکنن مجموعه‌ای که داشتن. و تو ایران هم این اتفاق میفته ولی خیلی نادره. خب مثلا همین اخیراً فکر کنم تو این 5 سال پیش بود یه مجموعه کاملی رو یه نفر دونیت کرد و این نمایش خیلی گسترده هم ازش گذاشتن به موزه هنری معاصر. خب تو ایران این تعداد موزه ها خیلی کمه الان، به علت اینکه خب در اصل یه اولویتی برای کشور نبوده هنر تجسمیش، یا حداقل اون شکلی از هنر تجسمی که شما باهاش روبرو شدی تو این نمایشگاه یا ما نشون. خب بنابراین این از اونجا وقتی برمیگرده دوباره اجتماع از اون فید میشه، چون این میشه اون استخر بزرگ، اون استخر بزرگی که ازش دوباره آرتیست میتونه دوباره بهره برداری کنه، از دستاورد جدید رو اون ریسرچ بسازه. خب به همینجوری اینو گسترش شده و این چرخه هر چقدر میچرخه خب غنی‌تر میشه. و مشکلی که توی کشور ما وجود داره اینه که این در حقیقت میره و در دست خریدار میمونه. خب در همونجا تموم میشه. خیلی کم پیش میاد که یکی اینو دونیت کنه موزه، چون اینسنتیوایز نیستن آدما که این کارو بکنن. مثلا نه تکس اینسنتیوی وجود داره، نه ساختاری وجود داره، نه مثلا برنامه‌ریزی وجود داره، نه اینکه صفر باشه. اصلا این نیست. مثلا موزه جایی هستش که فعالیت فرهنگی خیلی مثلا عامل منفعت‌تر میکنن، مثلا بنیادهای هستن مثل بنیاد پژمان، جایی هستن که خوبن، خیلی هم خوب انجام میدن کارش، ولی کمه خیلی برای یک کشور عظیمی مثل ایران با یه همچین فرهنگی. خب تو جای دیگه این معمولا حرکت میکنه برمیگرده تو همونجا و این چرخه رو هی میزنه. خب علاوه بر اون خود کشورها سرمایه گذاری میکنن تو کار فرهنگی. کشور ما هم میکنن ولی بازم میگم اینا خیلی کمه. یعنی فکر کنم مثلا یه شهری میاد برای اون از یه هنرمندی درخواست میکنه که مانیمنت برای اونجا درست کنه. خب اتفاق تو ایران هم میفته. کامیشنش میکنن. کامیشنش میکنن که کار اینجوری انجام بده. مثلا یه سری از هنرمندا برای کشور کار میکنن که ریسرچ هنری انجام بدن. خب یعنی برای بخش دولتی مثلا در کانادا مثلا آرت کانسیل ها وجود داره که عالمه کار میکنن برای هنرمندا. خیلیشون شغلشون توی کار هنریه. کاری که الان پراجکت و اینطوری هم میکنن که میتونن برن برای گاورمنت و نمیدونم جای خیلی بزرگ مثلا آرتو بیارن تو جاهای پابلیک. بله. خیلی اینا وجود داره. مثلا از این اینیشیتیوها زیاد وجود داره جای دیگه. خب مال ایران اینجوری نیست.
یا اگه هست خیلی کمه. خب اونقدر اکسسیبل نیستش که چه جوری این چرخه باید حرکت کنه. کار فرنگی زیر ساختی داره خیلی کم انجام میشه توی ایران. خب و موزه خیلی اکتیویتیشون کمه. محلهای فرهنگی اکتیویتیشون خیلی کمه. یعنی شما مثلا فرهنگسرای نیار میتونی اجاره کنی نمایشگاه بذاری. خب هست نمایشگاهی که خودشون هم میذارن ولی نادره اینا. مثلا معمولا بیزنس مدلشون تقلیل پیدا کرده به خرید و فروش. خب یعنی ما الان کاری که انجام میدیم اینه که مثلا سعی می‌کنیم یه اثر هنری از یه هنرمندی بگیریم، یه نمایشگاهی برگزار بکنیم و بعد سعی کنیم اون کار رو به یه نفری بفروشیم. خب این در حقیقت فعالیتیه که ما انجام میدیم برای اینکه این اکوسیستم شکل بگیره. من نمیدونم که الان یکم شاید اینو خیلی بالاتر از اون چیزی که تو می‌خواستی رفتم. اگه بخوای میتونم همینجوری لول ها رو دیپتر بکنم هر چقدر که میخوای. یعنی معمولا بیزنس مدل ولی اینه اگه که میخوای بدونی چیه. حالا اگه میخوای در مورد گالری ما بدونی اونم میتونم توضیح بدم. اگه سایز اقتصاد هنری ایران بتونی بخوای مثلا میتونم یه سری گس رو بهت بگم. این آمار خودتون از کجا میارین؟ آفیشال نامبرن یا شهودیه؟ مال گالری دستان؟ نه این که مثلا بخوای چون همین آخه بحث ترانسپرنسی بود دیگه که اعدادش خیلی زیاد مشخص نیست. سوال خوبیه. ببین الان اونو میخوای بیشتر یا بازم از بیزنس مدل بگم؟ من الان دوست دارم فکر کنم از این بتونیم برسیم به اون دوباره، یعنی از پایین برسیم به بالا. که الان بیا مثلا یه مقدار راجع به همین ترانسپرنسی و اعدادی که اینجا داریم برای خودتون در این اسکیل یه گالری انجام میشه رو برسیم و بعد برسیم به اسکیل کشور. در سطح جهان یک سری شرکت عامل منفعه وجود داره، یعنی عامل منفعه نیستن اتفاقا، یعنی منظورم که پابلیکلی تریدد کمپانی وجود داره که اینا آمارشون رسمیه و اونا داره عامل منفعه اصلا نیستن ولی برای شیرهولدراشون دارن کار میکنن، ولی هر کسی میتونه اینا رو در حقیقت ازشون سهام داشته باشه، برای همین اونا آمارشون رو پابلش میکنن. خب حراج‌های بین المللی هم خب آمارشون رو، یعنی خانه‌های حراج اکشن هاوس، خب اونا آمارشون رسمیه، یعنی شما میتونید آنلاین رو سرچ کنید. حتی دیتابیس هایی هست که کل اینا رو نوشته که آقا در سال فلان فلان اثر در این قیمت فروش رفت. خب یه سوال تکنیکال من بپرسم این وسط، یه آرتیستی که انقدر کارش دست به دست میچرخه تو این آکشن ها میره و هی رو قیمتش تاثیر میذاره، میره بالاتر و بالاتر، آیا کامیشنی دوباره برمیگرده به آرتیست اوریجینال؟ در بعضی کشورها مرامی یا نه اصلا قانونه. در بعضی از کشورها این قانونه. کشور ما نیست ولی در بعضی کشورها قانونه. خیلی هم روی بلاک چین سعی میکنن این کار رو انجام بدن که یه دونه سمارت کانترکتی وضع کنن که هی آرتیست بتونه کامیشن بگیره. بر همین هم خیلی جالبی و احتمالاً تکنولوژی جواب این مشکل رو، این سولوشن رو حل خواهد کرد. الان خب خیلی آدم‌ها خیلی من چیزی که متوجه شدم خیلی رو روابط میچرخه، میدونی، یعنی مثلا روی آدم، رو روابط، روی کانکشن، و فکرم میکنم حداقل خود کامیونیتی حالا نمیگم هنرمندا چون من اینم میخوام ازت بپرسم، آیا هنرمند رو از خودتون خیلی جدا میکنین؟ من میخوام ببینم مثلا آیا خودتون هنرمند میدونین شماها که یا آدمایی میدونین که با هنرمندا دارین کار میکنین؟ چون احساس کردم که واقعا یه لایه بیزینسیه روی این قسمت و یه مقداری آرتیست‌ها خودشون پشت این لایه هم، اونا به خاطر اینکه میخوان اینوالو این قضیه نشن، اونا یه لایه رفتن عقب‌تر، لایه روی شماهایین که دارین دیل میکنین، قرارداد میبندین، میفروشین، بحث میکنین، رو قیمتا صحبت میکنین. میدونید درسته که حالا خود اون کالکشنه و اون مجموعه هست، شبیه لیبل میمونین یه جورایی، میدونید برای صنعت موزیک مثل تو صنعت موزیک چجوری کد لیبل داریم یا به قول خود ایجنت هایی تو مثلا بروکرج داریم، میدونی، یعنی یه لایه‌ایه که خیلی هم علاقه‌ای برای برداشتنش نیست. واسه همینه چون معمولا وقتی راجع به تکنولوژی صحبت می‌کنیم تو داری سعی می‌کنی میدلمنا رو حذف کنی. اینجا مثل خیلی هدفی ندارم میدلمنا رو حذف کنن، چون آرتیست‌ها دایرکتی قرار نیست باشون دیل بشه. ببین ما این هدف رو داریم توی گالری دستان برای در واقع حذف کردن میدلمن، برای اینکه بتونی کار جالب‌تری بکنی. خب من به شخص خودم هنرمند نمیدونم، خیلی از گالری ها اصلا صاحبشون یه هنرمندی، خود اون هنرمند این کارو کرد. تو کشور ما خیلی زیاد بودن، یعنی مثلا یکی از گالری مهم مثلا گالری استتیک که مثلا مارکو گریگوریان درست کرد که خودش هنرمند مهمی بود. خیلی گالری ها هستن الان که مثلا کسی که داره رانش میکنه خودش هنرمنده یا امبیشن هنری داره. خب من جز اونا نیستم چون من هنرمند نیستم. علاقه یعنی و این کار رو دوست دارم به علت اینکه در حقیقت
چجوری بگم، برای من کار کردن توی یه دونه گالری در واقع مکسیموم مقدار نزدیک شدن به اثر هنریه بدون اینکه هنرمند باشی. یعنی شما در ارائه اثر وقتی درگیری و در کنار هم قرار دادن چند اثر هنری درگیر میشی، خب اگه حالا هنرمند دلش بخواد که به تو این اجازه رو بده و بعضی وقتا خب نمیخواد اینو بده، شما انگار در ارائه نهایی تجربه نهایی مخاطب نقشی داری. خب من مثلا عاشق اینم که بتونم در واقع بتونم مخاطب رو سرو کنم و بتونم یه کاری بکنم که اون کار بهتر پیش بره. اون کاریه که دقیقا من برای خودم تعریف کردم با اون چیزی که دارم ازش لذت میارم توی قسمت اصلی اون. تو قسمت لول بالاتر خب بازم مثلا یه رسالتی برای خودم تعریف کردم که مثلا چرا این کارو میکنم، کاری که انجام میدم. برای اینکه بخوام بهت بگم اینه که نه، ما فکر میکنیم که بهتره که این هر چقدر میشه مستقیم بشه و همونطور که گفتم تکنولوژی خب در ساده ترین شکلش اینستاگرام. یعنی شما در حقیقت این واسطه یه هنرمندی که بناس کافی تریبونش قویه نیازی نداره که کارشو بخواد با گالری نشون بده. خب اگه گالری کاری اضافه بر اون کاری که خود هنرمند میتونه بکنه خب بله، خب خوبه، ولی غیر از اون نیاز دیگه اونجوری وجود نداره که شما بخوای واسه بشی. در کمترین شکل در اینستاگرام حالا ابزارهای بهتر وجود داره برای اینکه این کارو بخوای انجام بدی. اگر بخوای کریئتور اکانومی دیگه که یواش یواش داریم به سمت خودشون این وجود داره و برای ما این تاپ پرایورتی. یعنی الان تمام گالری داستان برای خود تهدید نمیبینی این قضیه رو؟ برای مگه شما خودتون میدلمن فرض نمی‌کنین؟ ما خودمون رو بیش از یک میدلمن فرض می‌کنیم. ما خودمون میدلمن فرض نمی‌کنیم. ما در حقیقت مسئله اینه که دلمون می‌خواد بتونیم کارهای بیشتری انجام بدیم، کارهای مهمتری انجام بدیم. خب از اینکه مثلا فقط صرفا بخواید بله فضا بگیرین نشون بدین، ابسولوتی. ولی در بدترین شکلش شما فکر کن اصلا میشه جلوی این رویکرد رو گرفت؟ اصلا در جهان این اتفاق داره میفته. شما حالا میخوای با این مسیر همراه میشی و سعی میکنی یه راهی پیدا کنی که بهتر سرو کنی مردم رو با استفاده از اینکه این جریان داره اتفاق میفته، یا اینکه میخوای نه برخلافش مثلا بجنگی که نه این مسیر رو من میخوام جلوش بگیرم. اصلا شدنی نیست. در هر صورت نکته‌ای که هستش اینه که شما مجبوری با این مسیر همراه باشی، ولی خب میتونی کارهای بهتری بکنی. مثلا اینکه خب مثلا اگه من راننده‌ام، خب اگه مجبور نباشم رانندگی کنم، خب میرم کار بهتری میکنم دیگه و اکونومی داره به این سمت. چیکار میکنیم به نظرت؟ تو نه، یعنی تو همین اینداستری منظورمه، اگر بتونین درصدی از بالایی که بیشترش داره صرف پروموت کردن آرتیست میگذره رو کم بکنین، اگر این تایم ازتون بگیرن و یه تایم جدید بهتون بدن، چه کار اضافه تری میکنید؟ قسمت که به خرید و فروش میگذره یا کدوم قسمت؟ نه همین تو اینداستری خودتون. حالا میتونه راجع به خرید و فروش باشه، میتونه کارهای دیگه باشه، ولی گفتی اگه من وقتمو بیشتر بتونم سیو کنم میرم کارهای بیشتری میکنم. اون کارا چه؟ با اونها میتونم نزدیکتر تو لایه‌های بیشتری کار کنم. الان خب مثلا سرویسی که ما میدیم یه سرویس‌های محدودیه. خب مثلا خب اولین در وهله اول ما سعی می‌کنیم کار هنری برای کار فرهنگی برای هنرمند بکنیم. گرفتم، فهمیدم. هدف کار کردن با آرتیست حتی توی اسپکت‌ها و داینامیک‌ها و نمیشنای دیگه است. دقیقاً. خب میتونی کارهای دیگه انجام بدی برای هنرمند به جز اینکه حالا مثلا بیای وصلش کنی به یه خریدار. خب ما امبیشنمون این نبوده که مثلا یه اثر هنری بگیریم بدیم به یکی مثلا و یه مثلا مبلغی رو دریافت کنیم در ازاش. خیلی خوشحالیم که بتونیم برای هنرمند یه مثلا درآمد ایجاد کنیم. این من هدفم سرو کردن. یعنی اگه بتونم مثلا یه کاری بکنم، خب این کارو میکنم. خیلی خوشحالم که بتونم در کنار مجموعه دار باشم برای اینکه بتونه یه تابلوی رو دیوار خونش داشته باشه. برام باعث افتخار سرو کردن. خیلی خوشحالم که نمایش باز کنم برای پابلیک. خب ولی هدفم فراتر از اینه. فقط همین نیستش. دوست دارم که بتونم زندگی آدمای بیشتری رو در واقع تاچ بکنم تو این زمینه. دارم خود دستاوردهای فرهنگ و هنر ایران رو برای همه مردم بیارم. نه هم برای مردم ایران، هم برای بقیه مردم دنیا. برای همینم هستش که سعی می‌کنم هنر معاصر ایران رو تو همه جای دنیا نمایش بدم. واقعا این انتخاب اقتصادی صحیحی نیست، حداقل در این میزانی که ما داریم انجام میدیم. خب و در بازه زمانی کوتاهی که در واقع بهش نگاه داریم میکنیم، مثل 10 سال یا 12 سال که من دارم کار میکنم، این میزان از نمایش بین‌المللی در واقع برمیگرده به امبیشن گالری برای بردن فرهنگی که توش مثلا خود من توی فرهنگی که بودم فکر می‌کنم خیلی چیزای جالبی هست توش که اگه مردم بیشتری آگاه باشن، خب احتمالاً زندگیشون بهتر میشه. و برای همینم این کارو میکنم. موقعی هم که
توی مثلا فکر کن کانادا و امریکا زندگی میکردم، خب دوره بدی بود. یعنی زمان من فکر میکنم 6 سپتامبر 2001 وارد امریکا شدم و مثلا 5 روز بعد 4 روز بعدش سپتامبر 11 شد که خب فکر کنم دوره خیلی تلخی بود برای تمام آدمایی که خیلی از آدمایی که از منطقه ما توی امریکا زندگی میکردن، به علت که حمله‌های خیلی بد و وحشتناک شده بود به کشور امریکا و در واقع همه منطقه رو تحت شعاع قرار داده بود. و خب کسی که شبیه من بود با یه لیبلی مثل تروریست، مثل دشمن، مثل اکسس آف ایول به خصوص به عنوان ایرانی روبرو بود. خب در حالی که مثلا من خودم مثلا نوه یه سری شاعر و هنرمند میدونستم. میدونی من فکر کردم که خب ما نوه‌های مثلا حافظ و فردوسی و مولانا هستیم، نه یه چیز تروریست. و فکر کردم که من از کشور فرهنگ اومدم، انتظار داشتم که مردم مثلا بخوان این داستان رو بپرسم، یا مثلا میشه مثلا داستان شاهنامه رو بگین، میشه مثلا از مثلا درسای حافظ بگین، میشه اینا رو از انتظار داشتم که همچین سوالی روبرو باشیم، ولی برعکس در حقیقت با یه طرد شدگی روبرو بودیم. این همه آدمای درخشان از کشور ما توی تک تک این کشورها دارن زندگی میکنن، کارهای بزرگی انجام دادن همشون برای دنیا، ولی در اون بازه از زمان اینجوری بود و این یه جوری رو من باقی موند اصلا. برای همینم همیشه سعی کردم که این اسپکت از کشور رو هایلایت کنم. پس چرا انتخاب میدیومتون فعلا فقط صرف همین تابلو و نقاشی شده؟ شاید من اشتباه میکنم. یعنی اگر اینقدر شعر و شاعری و کلا هنر از هول به عنوان یه چیز کامل و کلی هست، چرا فقط نیشتون الان روی آبجکت های فیزیکال و تابلو و عکسه؟ چون الان مثلا من فرض رو بر این میذارم که حتی آخه من خیلی ذهنم هم توی دیجیتال آرت الان هست، میدونی، یا شاید دارم اینو دارم فکر میکنم این تو مثلا من واقعا چند وقت پیش این آکیولس رو گذاشته بودم رو چشام و واقعا دنیای ایمرسیویه، یعنی واقعا یهو میری توی یه دنیای دیگه. و یه چیزی که برای من جالب بود هر موقع اینا رو میذاشتم، خب دیدی که مثلا اپای پرکتیکالی که الان داره راجعش نشون داده میشه، مثلا اپ مدیتیشنه، خب فضا سازیه دیگه، یعنی یهو تو روی مبل اتاق نشستی، دسترسی نداری الان بالی باشی مثلا، ولی میتونی محیط رو تداعی بکنی. و این از این دنیا دیسکانکت شدن وارد دنیای دیگه شدن خیلی دنیای جالبیه. من توی این بازه زمانی که داشتم اینا رو نگاه میکردم، این نمایشگاه رو داشتم میرفتم، اتفاقا یکی از اپایی که بزنم خورد که اینقدرم پرکتیکالی که مطمئنم جزء یکی از اولین اپلیکیشن ها و یوتیلیتی های خواهد بود که الان توی این دنیای آکیولس خواهند زد، اینه که واقعا بری توی گالری ویرچوال که سایتاش هم بوده، میتونستی با اروکی و اینا بری توی اتاقا و اینا، ولی داشتم فکر میکردم که خیلی جالب میتونه باشه. یعنی تو میتونی واقعا یه وارد یه دنیای ویرچوال بشی، یه تابلو رو ببینی، قشنگ همون دوباره همون آهنگه و صدا و اینا هم پخش، هیستوریشو ببینی، به خاطر اینکه یه حرف جالب، هیستوری پشت آرت خیلی مهمه، میدونی. حالا تو یه حرفی هم زدی، گفتی ما میخوایم آدما رو با آرتیست نزدیک کنیم. من یه سوالی که تو ذهنم میومد می‌خواستم ازت بپرسم که نزدیک شدن به آرتیست مهمه یا نزدیک شدن به اثر آرتیست؟ چون بعضی موقع آرتیست رو نشناسی هم بهتره، میدونی. ببین در حقیقت کار و اون شخص، خب هر کدومش، یعنی پرایوریتی ممکنه هر چیزی باشه. ممکنه مثلا یکی براش جالب باشه که تو چرا این کاری که داری میکنی و براش سوال باشه، شاید هم براش اینسپایرش کنه، شاید هم خیلی خوب بشه براش، ولی ممکنه است برای یکی اصلا جالب نباشه این موضوع و مثلا ولی کاری که میکنی براش خیلی جالب باشه. یعنی ممکنه مثلا مهمون سهیل علوی باشه طبقه 16 که براش جذابه، یعنی مخاطب براش مثلا حرفای اون مهمون ممکنه براش جالب باشه، ممکنه هستش که براش سهیل علوی جالب باشه که اصلا چرا این موضوع رو داره مطرح میکنه. اینا آدمای مختلف خواستای مختلف دارن. برای من فکر کنم اثر هنری جالب تره از خود هنرمند و کارم اینه. نمیخواستم خودم رو لزوما به خود هنرمند نزدیک‌تر کنم، بیشتر دلم خواست به اثر هنری نزدیک‌تر کنم. بعدها متوجه شدم که خود هنرمند خب هم آدم خیلی جالبیه و برای من خیلی مثبت بوده. دوستی و آشنایی با خیلی از هنرمندا و خیلی چیزا یاد گرفتم ازشون. ولی برخلافش مثلا فلسفه بنکسی اینه که من پشتش مهم نیستم، پشت این اثر.
برای بعضی مهم نیست، برای بعضی مهم هست. یعنی مثلا اون زیست اون شخص مهمه. مثلا اینکه یه نفر یه اثری داره به وجود میاره، اون اثر داره نمایندگی میکنه زیست اون شخص رو. بنابراین اینا مدل‌های مختلفی وجود داره در این زمینه. حالا در مورد اپ صحبت کردی. ببین همین آقای افخمی که دارم میگم، ایشون چندین سال پیش در زمان کرونا تصمیم گرفت که مجموعهش رو برای همه اکسسیبل کنه. من امیدوارم که از این پلتفرم بتونم استفاده کنم برای اینکه اینو معرفی کنم. ایشون یه موزه‌ای درست کرده که در به نام تریپل آی، خب که در این موزه که معماریش هم یک معماری بی‌نظیر و بسیار جالبه توسط آقای احمدرضا شیکر انجام شده و یه تیم دیولپمنت خیلی جالبی پشت درست کردن و به واقعیت رسوندن این قضیه بودن که شما میتونید کل آثار ایشون رو در این موزه ببینی. خب این موزه معماری داینامیک داره که اصلا برای ویرچوال ساخته شده که خودش خیلی جذابه. مثلا آثار هنری دارن توی مثلا روی فضایی دارن فلوت میکنن. بعد چه وقتی میری اون اثر نگاه میکنی، مثلا وقتی که روش کلیک میکنی خود محمد میاد در مورد این کارو باهات صحبت میکنه و مثلا حالا موزیک و اینا هم که وجود داره هیچی. اگرم مثلا خب در واقع آکیودس یا مثلا اپل ویژن پرو داشته باشی، خب اونو میتونی خیلی نزدیکتر ببینی و دیگه نویز دور و بر میره. شده ابسولوتلی. اگه دوست داری رو تلفنت ببینش. و در این حال مثلا اگه کار فکر کن آقای تناوری رو اول محمد در مورد صحبت میکنه. تریپل آی 3 تا آی میذاری. 3 تا آی بنویسم. حالا لینکش هم میتونیم حتما اینجا بذاریم که بتونن افراد ببینن. واقعا هم خیلی زحمت کشیده روی این. منم در کنارش بودم برای جلو بردنش. الان هم خب داره یه پروژه بزرگ دیگه ای کار میکنه که فکر کنم هنوز اجازه ندارم در موردش حرف بزنم. یه کمکم خوب بهش کنم. یا آی نه آی چشم دیگه. حرف. حرف آی 3 تا آی. هر 3 تا غلطشو نوشتم. من داشتم چجوری اون رو نوشت؟ آقا 3 تا چشم گفت. فکر تریپل آی رفتم تو حالت 3 تا چشم. بعد آی وای وای آی وای آی وای ای آی وای ای. کلی هم جایزه‌های بین‌المللی گرفتن برای این کاری که تریپل آی 3 تا آی دات آرت. ابسولوت. اوکی. ولی این فعلا روی موبایل و دسکتاپ و وب ها. آره دیگه. یعنی اصلا اینجوریه. من با 3.js هم درستش کردم. ما سری میریم. تجربه در صورت خیلی جالبی برای مخاطب درست میکنه و مثلا هم محمد در مورد کار صحبت میکنه، هم آقای تناوری هم میری داره در مورد کارش صحبت میکنه. چه جالب. من اصلا همچین تکنولوژی رو گوشیم ندیدم که از موشن سنسور من استفاده کنه. آره. و بعضی موقع کیوریتور نمایشگاه هم صحبت میکنه که چرا این اثر مثلا مهمه در کنار اون اثر. یعنی واقعیه من از قصد دبی داره نشون میده که من تو دبی ام یا نه، چون معلومه من دارم برج خلیفه رو میبینم. ایشون هم در دبیه. برای همین الان ما اتفاقیه که هممون در دبی. ولی آره مثلا اونجا برج خلیفه رو نه به کشور علاقه داره. آخه مثلا اونایی که حالا چون حالا ما اینو بعد ولی چون رو دوربین نمیشه داره از سنسور من استفاده میکنه این دور و بر نشون میده. چه جالب. آره ابسولوتلی. بنابراین این کارو آدما دارن انجام میدن به این لحاظ که بخواد مثلا یه ذره هنر رو نزدیک‌تر بکنه، ولی خب افورت نادری. یعنی مثلا 1000 تا جایزه مختلف گرفتن به خاطر اینکه این کارو دارن میکنن. ولی این سوال خیلی ولی سوال خیلی خب میگم دیگه در اصل محدودیت چیز دیگه، محدودیتیه که وجود داره. آدم‌ها سعی میکنن با ابزارشون مهارت پیدا کنن. ولی نکته‌ای که گفتی خیلی سوال جالبی که کردی اینه که خب چرا فقط تمرکز می‌کنی روی هنر تجسمی؟ خب واقعیتش اینه که خب من علاقه‌ام بیشتر از همه چی به هنر تجسمی بودش در وهله اول و دوم این که خب خیلی این مسیر رو میرن. حالا من اصلا هیچ نوع مقایسه‌ای دارم نمی‌کنم، ولی خب مثلا شرکت آمازون چرا با کتاب شروع کرده بود؟ خب درش تقریبا آخه این نمایشگاه آرت دوبای هم مثلا مجسمه‌اش کم بود. خب اونا دلیلش مشخصه که چرا. ببین اینا دلیلی که شما مجسمه رو کمتر میارن معمولا 2 تا فاکتوره. یکی این که حملش لوجستیکش خیلی سخته، دومی که مارکت معمولا پینتینگ روی کنوس بیشترین موفقیت رو داره در سطح مارکت. آره برای معمولا پینتینگ تکلیفش هم خیلی معلومه. جای حالا ما که مجسمه آقای آریانپور رو آورده بودیم، مورد قبولتون واقع نشد. چرا؟ شوخی میکنم. نه ولی اون در حقیقت مجسمه خب خیلی بزرگ، برای همینم حالا بجز اینکه خیلی اثر جالبی بود ولی برای مخاطبم خب خیلی جذابه که میتونه مثلا با یه کار پویا آریانپور که یه مثلا کار آینه کاری خیلی عجیب روی حجم خیلی جالبیه روبرو میشی که مثلا نورم توش داره رفله میشه تو تمام فضا رو میگیره. برای آدما خب خیلی جذاب خواهد بود. من تعجب میکنم که چرا آدما بیشتر روی این مسیر نمیرن، ولی خب کانسرواتیون بیشتر اوقات.
برای من اینکه چرا ما از طریق هنر تجسمی این کار رو شروع کردیم اینه که خب این راهی بود که پیدا کرده بودیم. در کنارش خیلی علاقه داریم که بتونیم هنرمندای بیشتری رو در زمینه‌های مختلف سرو کنیم. فقط الان هنوز اون موقع نیستش. یعنی ما به اندازه کافی در سرویس دادن به هنرمندایی که داریم باهاشون کار می‌کنیم هنوز مهارت رو پیدا نکردیم که بخوایم بگیم اوکی مدیوم‌های دیگه‌ای مثل موسیقی، مثل شعر، مثل تئاتر یا فیلم رو هنوز نمیتونیم واردش بشیم، چون به اندازه کافی این بازی رو خوب انجام بلد نیستیم بدیم. داریم یاد میگیریم، مسیر یادگیری هستیم. مثل حالا فکر کن مثلا آمازون که خب میگه اوکی من اینا رو چون میتونم با کتابو انجام بدم دلیوریم رو افتاده. یعنی حالا یه سری دلایل لوجستیکی داره ولی منطقاً چیزی که در آینده خواهیم اکسپاند کرد. قفلی روش نزدیم که فقط همین کارو بکنیم. چون مثلا خب من میگم من الان با هم صحبت کردیم توی السرکال که بودیم، مثلا جنراتیو ای آی هم الان برای من جذاب و قشنگ و زیباست. ببین یه زمانی بحث همیشه هنر و آرت و اینا بوده. بذار من یکم از زبان آدمایی هم که دیگه که حرفشو شنیدم من بزنم. حالا چون من خودم هنر دوستم خیلی طرز تفکرم اینطوری نیست، ولی میدونم خیلی آدم‌ها این سوالو دارن. یعنی مثلا چند وقت پیش یه نفری توییت کرد که توییتش هم خیلی وایرال شده بود. آقا جاتون خالی، ما رفتیم نمایشگاه پیکاسو رو دیدیم. من اینجوری بگم که این همچین هم خیلی خبری نیست. من فکر کنم چند نفر نشه نشستن چند خط کشیدن بقیه اومدن اینجوری پول زدن. یعنی خیلی هم تفکرشون اینطوریه که آقا همچین کار عجیب غریبی داره نمیشه، اینا همه بابل، اینا همه حباب، اینا همه پولشوییه، یا دیگه خیلی الکی اومدین به به چه چه میکنین جلوی 4 تا خطی. این طرز تفکر خیلی اینا هم هست. تو بعضی هاشم تو سام اکسنت، یعنی واقعا بعضی موقع there are some truth، میدونی. ولی حالا یکم اتفاقا دوست دارم راجع اینم توضیح بدی که این آثار هنری ارزشش رو از کجا میگیره، چرا بعضی از آثار هنری بیشتر از آثار هنری دیگه میارزن. دوست دارم راجع به این یکم صحبت بکنیم الان. و دوست دارم راجع به جنراتیو ای آی هم یکم با هم صحبت کنیم، چون برای من جنراتیو ای آی ببین اول قبلش گفتم آقا چیزی که توسط کامپیوتر جنریت بشه زیبا نیست، یا حتی مثلا من یک از آدمایی که خیلی قبولش دارم باهاش حال میکنم در رابطه با جنراتیو ای آی گفته بود من خیلی جنراتیو ای آی دوست ندارم به خاطر اینکه روح نداره و پوینت آف ویو نداره. و این نقاشی‌ها همونطور که گفتی که حالا تاریخچه و هیستوریش به وجود میاد، از پوینت آف ویو اون هنرمند میاد، میدونی، از زاویه دید اون هنرمند میاد. و چون اون پشتش اون انگیزه وجود نداره زیبا نیست. ولی من چون اینا رو قبلا فکر می‌کردی در آینده میاد، یا مثلا توی این انیمیشن ها که توسط الان داره ای آی ساخته میشه، انیماتورهای واقعی یکم شاکیان، میدونی، اینطوریه که این اون آثار نداره. ولی این سوال به وجود میاد که تا کی نداره، چرا نداره، اگر عین هم آیدنتیکال، که حتی اصلا واقعا میرسیم به سوال واقعی بزرگ فلسفی زندگی که به نظر من مثلا توی حتی فیلم وستورد هم داشت سعی می‌کرد جوابش بده. میگفت این در آخر فیلم وستورد میدونی چی بود؟ میدونی مثلا برای من اینطوری بود که آخر فیلم وستورد میگفت آقا اگه ما بتونیم سینتتیک و به شکل مصنوعی موجودات و آدمایی به وجود بیاریم که عین انسانن، یعنی همه چیشون عین انسانه، میدونی، درد میکشه، تجربه درد داره، احساس داره، فکر میکنه، تفسیر میکنه، چه تفاوتی بین این موجود بیولوژیکلی و این موجود سینتتیکلی وجود داره؟ یعنی کجا میخوای بگی این آدم و انسانه؟ چون ما همیشه بین این یه فرقی میذاریم دیگه. این موقع این نقاشی توسط انسان کشیده شده، ارزشش اینهرنتلی توشه، یا آدم هیستوری داره. بعد میخوایم با همین آرگومنت بگیم آقا جنراتیو ای آی اینو نداره، یا این توسط کامپیوتر جنریت شده از اثر هنری نداره، ارزش هنری نداره. تو خودت فکر کنی این ارزش هنری که میگن از کجا میاد؟ یعنی چه ارزش هنری یه چیزی داره، یه چیزی ارزش هنری ندارد؟ که بعد میتونیم الان راجع به این صحبت بکنیم که چرا آدما بعد به بعد چیزا میگن بابلش کردن یا قیمتشو کشیدن بالا، بردنش بالا، ارزشش زیاد کردن. بعضی موقع من داشتم میگفتم به گفتم اگه تو خونت اینو گذاشته، اینو که اینجوری گذاشتن اینجا، که تو خونه یکی رفته بودی حتی نگاهم نمی‌کردی، فکر می‌کردی مثلا از سمساری 10000 تومان خریده. ببین چی میگم. واسه به نظر من یکم برای ما توضیح میدی که این شعور و فرهنگ این که ارزش هنری از کجا میاد، چطوری تخمین زده میشه، با اینکه خیلی سابجکتیو هم هست، میدونی، یعنی مثلا میفهمم که یه چیزی برای من یه ارزشی داره که برای تو نداره. مثال معروفش هم اینه که میگن یه بطری آب بالای کوه
30,000 تومنه، وسط کو 10,000 تومنه، اینجا پایین بری 2,000 تومن هم هست، به خاطر اینکه این در جایگاه مختلف، در پوزیشن‌های مختلف، از دید آدمای مختلف قیمتش فرق میکنه. کاملا قابل بحثه، ولی دوست دارم از دید دوست دارم توضیحشو بدیم، دوست دارم به چالش بکشیم، چون احساس میکنم تا یه زمانی داشته کار میکرده. آیا به نظر فکر میکنی همچین دوباره این بحث و این آرگومنت تا 10 سال دیگه همچنان ولیده که این ارزشش رو اینطوری میتونه حفظ بکنه وقتی دنیا داره به سمت این میره که دیگه از اون، چون هنر این کمیاب بودن و اسکارسیتیش هم دکته بود دیگه، الان داره به این میره، میدونی. ولی یکم راجع به ارزش گذاریش صحبت کنیم، یکم به اون عدد بده لطفاً. کدومی که حالا اول از سوال اول تو شروع کنیم، اول از همه بیا راجع به این ارزش رو از کجا میکشی بیرون صحبت بکنیم. ببین خب من کار خودمون رو خیلی راحت‌تر کردم، به خاطر اینکه با توجه که من بک‌گراندم متفاوت بودش، ما همیشه از مشاور استفاده می‌کنیم برای اینکه چه چیزی ارزش داره یا نداره. یعنی اصلا هر گالری که ما داریم چند تا فضاه و هر فضایی مثلا مسیر خودشو داره، مشاورین خودشو داره و تصمیم گیرنده‌های خودشو داره، برای اینکه بتونه مثلا بگه که آقا اوکی این کارو نشون بدیم یا نشون ندیم، برنامه‌ریزی کنیم که در واقع این نمایش پشت این نمایش بیاد یا نیاد. خب توی تمام زمینه‌ها ما معمولا با مشاور کار می‌کنیم. تیممون هم برای همین اینقدر بیشتر از بقیه گالری‌ها در واقع حداقل برای سایز خودمون هست. چند نفرین؟ ما 50 نفریم. 50 نفرین؟ این 50 نفر رو میتونی یه بریک داون سریشو بهمون بگی که این تاپیک شما دست نره بیرون که داری راجع چی صحبت می‌کنی؟ بکنم مخاطب یه عالمه چیزای مختلفی هستش که همینجوری هی پریدی بعد 3-4-5 ساعت صحبت بکنیم، 2 ساعت 1 ساعت کار رو نمی‌افته. ما در خدمتیم سال خان. ببین در حقیقت ما گالریمون 3 تا بخش اصلی. یه بخش در تماس با هنرمندانه که بهش میگیم مثلا بخش کیوریتوریال و روابط با هنرمندان. یه بخش با در واقع خریدارا و پابلیک روبروه که در حقیقت اگه فکر کنی مثلا مثل یه خورشیدی بهش فکر کنی که طلوعش سمت هنرمندانه، در نیم روز میرسی به اون قسمتی که کارهای کلی گالریه که از لوجیستیک تا حسابداری تا فکر کنم فایننس و لیگال و دیگه خدمت شما عرض شود، مثلا اونایی که سرویس میدن مثلا دیزاین یا کانستراکشن و کارهای مدیری انجام میدن، بعد سمت روبرویی با مخاطب و خریداران، روابط با مجموعه. این 3 تا بخش کلی رو ما داریم. بیشتر افراد گالری دستان در بخش روابط با هنرمندان و کیوریتوریال هست. ما یه گالری هستیم که بیشتر به سمت هنرمند افتاده. مثل هر نوع مارکت پلیسی شما دو سویه هستی، یه مارکت دو سویه هستی که حالا تو مال ما به نظر ما حداقل 3 تا اینترفیس داریم. یعنی یکیش هم پابلیک فیسینگه چون یه کار فرهنگی داریم، ولی برای ما این 3 تا اتفاق میفته. یکیش هم که خب توی یعنی اپریشن داخلیته، برام هنرمندان، این طرف هم بخش خریدار. ولی تو بخش هنرمندان خب خیلی‌ها مشاورن، خیلی‌ها دایرکتورن که دارن با هنرمند صحبت میکنن برای که به نیازش رسید. بعد این بیزنس قابل پیش بینی و پردیکتبلیه، یعنی مثلا مثل یه بیزنسی که KPI داره، این ماه باید انقدر بفروشیم، آخر سال باید انقدر درآمد داشته باشیم، انقدر هزینه داشته باشیم. آیا شما مثلا با یه همچین مدلای فکری کار میکنین که آقا این ماه باید انقدر فروش داشته باشیم، این ماه باید انقدر درآمد داشته باشیم، این ماه باید انقدر هزینه‌مون باشه، این ماه باید اینطوری باشه، انقدر آرت باید جابجا بشه؟ یعنی میخوام ببینم چقدر با چون حالا اسمش آرته که بعد عین یه بیزنس باید اپریت بکنه، باید عین بیزنس اپریت کنه. من جزء آدمایم که اعتقاد دارم که باید تمام موضوعی بیزنسی داشته باشه. ما واقعیتش امبیشن نمایشیمون روشن میکنه که چقدر باید درآمد داشته باشیم، چون خب کاست داریم. بابت مثلا وقتی میخوای بری فکر کن آرتوبه نمایشگاه بذاری، خب اون کاست تولید میکنه، بعد برای اینکه اون کاست رو کاور کنی باید انقدر فروش داشته باشی. ولی پردیکتبل اصلا نیست متاسفانه. ما الان تلاشمون اینه که راهکارهایی پیدا بکنیم که پردیکتیبیلیتی رو بیشتر بکنیم برای خودمون و برای هنرمند، چون استودیو اونها خب کاست داره. مثلا سختی استودیوی بزرگی ران کردن که بخواد یه شاهکاری مثل کاری که پویا تولید میکنه رو به وجود بیاره. تعداد زیادی آدم دارن اونجا فعالیت میکنن در کنار، یعنی پشت اون کار کلی کار هستش به جز اینکه مثلا خود پویا هستش. توی سوله داره انجام میشه، مثل یه استارتاپ میمونه. هر کدوم از تعداد زیادی از هنرمندان مثل یه استارتاپ عمل میکنن خودشون، یعنی اونا هم اینترن بخش مختلف دارن. حتی چقدر طولای اینترنال میتونه تو بیزنستون به وجود بیاد. الان مثلا دارم فکر میکنم بریم یوتیوب، به هر حال یوتیوب یک کاری که میکنه اینه که هدفش اینه که بیاد ترند پیدا بکنه و به کسایی که ویدیو میسازن ایده و تاپیک بده که آقا اگه میخوای چیزی بسازی
میتونی بری به این سمت. بیزنس شما هم میگم از با توجه به ترانزکشن هایی که داره میشه میتونه آخر در آخر مثلا به همچین سمت برسه. الان اینطوری وجود داره، فقط مثلا ما جز اونایی که این کارو میکنیم نیستیم، چون دوست نداری یا نیستیم؟ دوست نداریم، چون کیتر نمیکنی شما به خریدار. شما داری کیتر میکنی به فرهنگ، به اجتماع. یعنی اونا دارن کاتینگ اج فرهنگ دارن سعی میکنن فرهنگو به جلو ببرن. اینجوری نیستش که دارن یه پروداکت تولید میکنن که تایش کنی به درآمد. یعنی این هدف به درآمد هم، یعنی فرهنگی مستقیما رو درآمد تاثیر بذاره. یعنی اگه برات مهم باشه اون آرت ورکی که آرتیست داره میسازه بخواد پول داره، زمانی آخه میتونی اون کارو بکنی که انقدی گیرش آدم مثلا مثل میدونی مثل چی میمونه، مثل میمونه که مثلا من درآمد از این پادکست برام اهمیت نداره چون یه بیزنس دیگه دارم. خب بیشتر آدمایی که توی هنر فرهنگ فعالیت میکنن به خصوص در زمینه گالریداری اینجوریان. اینا مسئلهشون فقط درآمد نیست، خیلی هم مسئلهشون درآمد هست، ولی معمولا چه هنرمند چه خریدار چه گالریدار معمولا اینا دغدغه دیگه ای دارن. وقتی هم که ندارن این تجربه از هم میپاشه. یعنی این بازی نمیمونه کنار هم وقتی که اگه دغدغه دیگه ای نداشته باشی. خب ما دغدغمون این هست که بتونیم در واقع صورت حسابایی که جلومون رو بپردازیم، چون به مردم خب باید جوابگو باشیم. مثلا ما رنت میکنیم، نمیدونم 50 نفر آدمیم، نمایشگاه میریم اینور اونور دنیا برگزار میکنیم، اینا کاست داره. خب اون یه دغدغه جدیه برای ما، ولی دغدغه ما ماکسیمایز کردن درآمد اصلا نیست. و روزی که این اتفاق بیفته دیگه نمیتونیم کارمون درست انجام بدیم. خب هنرمندم در بیشتر اوقات اینجوری. یعنی فکر کن اگه مثلا در توی گوگل میگن 70% بذار رو کور بیزنست، 20% بذار رو مثلا کناریش، بعد 10% بذار برای کامپلیت آن ریلیتد، تو مال هنرمند اصلا حتی 10% هم نمیذاره هنرمند روی اون کاری که بلده. خب که خب بعضی وقتا مشکل اقتصادی پیدا میکنه، ولی این عدده خیلی متفاوته. یعنی at best 25% رو کاری که بلده انجام میشه، بقیه‌اش همش داره میره تو آرندی و جلوتر رفتن کارش. خب کرافت بیشتر هنرمندا اینجوریان، گاریام هم اینجوریان. خب و با توجه به اینکه شما با این بیزنس مدل روبرو هستی، خب یه دفعه واقعا کارت مشکل‌تر میشه. حالا من یه ورک اووری، یعنی به قول معروف یه راهی پیدا کردم برای اینکه این کار انجام بدم که نمیدونم این راه خوبیه یا بدیه، ولی در اغلب اوقات ما می‌بینیم که خیلی خوب من الان در واقع این درآمد رو یا باید از سمت هنرمند بگیرم. ما مثلا یه اثر هنری رو میفروشیم فکر کن مثلا $100، خب در برخی از اوقات تا $50 سهم گالری ممکنه باشه. خب در برخی از اوقات، یعنی خیلی از گالری‌ها روی بیزنس مدل 50-50 هستن. خب این مبلغ رو شما خب مثلا این $100 رو که داری سعی می‌کنی از خریدار بگیری، $50 ببره برای هنرمند، $50 میمونه برای این سازمانی که داره ران میکنه. کامیشنات تو همین مایه‌است 50%. شما از مثلا ممکن از هیچی از 1% ممکن کامیسیون بگیری عدد بزرگ باشه تا 50%. خب و به خاطر همینم یعنی چیز خیلی مثلا عجیبی نیستش تو اینا، ولی اون 50% شما روی اون ترانزکشن داری نمیگیری. خب چون شما برای کارهای دیگه که انجام میدی هیچ درآمدی نداری. در حقیقت این ترانزکشن راهشه. مثل اینه که شما فکر کن الان مثلا سوار ماشین بشی بری توی یه رستورانی غذا بخوری، اگر که غذا خوب بودش بعد مثلا پولش بدی. مال ما اینجوریه. خب یعنی باید یه نفر سوار ماشین کنی بری اونجا مثلا کارو انجام بدی، بعد اگه خوشش اومدش اون موقع مثلا پولی بهت میدن. خب برای همین هم این مارجینای عجیبه که حالا به نظر من بیزنس مدل یه ذره آپدیتدیه. واسه همین از کسایی که بیشتر خریدارن حامیان، بیشترشون واقعا حامیان. حتی اونایی که میخوان پول در بیارن دغدغه‌شون هنریه. حتی اونایی که ما پول در بیارن واقعا اینجوریه، عاشقانه. من آخه اسم‌ها و آدم‌هایی شنیدم توی این دوره‌ای که داشتم با این ور و با اینا میرفتم، مثلا از اینداستری دیگه اومدن، آدمای ثروتمند روی از اینداستری لیست اومدن، از اینداستری سافت‌ور اومدن، از اینداستری جای دیگه اومدن که خب حالا شوره هنر و آرت هم دارن، یعنی جاج نمی‌کنم، شاید حتما هستن، ولی یه ویکلی، یه وسیله‌ای برای استورا ولیو هم هست، میدونی، یا یه وسیله، یه کامیونیتی هم هست. حالا هم دوست دارم با کامیونیتی آشنا بشن، با آدمای مختلف های نتورک آشنا بشن، چون یه جورایی از یه طرف داریم راجع به استراگلینگ بودن این بیزنس صحبت می‌کنیم، از یه طرف دیگه هم داریم راجع به بایرای های نتورک صحبت می‌کنیم، از یه طرف هم داریم راجع به اینداستری لاکچری صحبت می‌کنیم. یه جورایی تناقضی وجود داره بین این. یعنی چی میگم؟ ابسولوتلی. ببین نکته‌ای که میگی خیلی صحیحه. خب ولی واقعا الان میدونی مثلا به تو میگم آقا الان شما خب خیلی از بخش مثلا تجسمی کمتر مهمون داشتین، خب تو دغدغه هنری داری که الان یه نفر از بخش تجسمی آوردی.
خب خریدارام همین جوریان، حتی اوناییشون که میگن آقا مثلا میخوایم از این کار پول دراریم. خب اینقدر راه هست برای پول درآوردن که مثلا به این کار کمتر آدما میرسن. هنرمند همینطوریه، کسایی که تو گاری دارن فعالیت میکنن همینطوری، اینا یه عشق و دغدغه یک داره اینو میاره جلو. ولی تو کیس ما شما وقتی که این درآمد رو میخواید در بیاری، در بسیاری از اوقات خب خریدارم میخواد ساپورت کنه، نمیخواد مثلا فقط ساپورت کرده باشه، که میخواد در اصل با باجتش کار کنه، میخواد در اصل ماکسیمایز کنه ولیوشو، و بعضی وقتا وسط اون بازی شاید مثلا حتی فراموش کنه که قصد اصلیش ساپورت بوده و سعی میکنه بهترین دیل رو بگیره. خب هنرمندم میخواد معمولا مثلا درآمد بیشتری داشته باشه، برای همین هم شما میرسی به یک کانفلیکت. خب و گاری اون فسیلیتیتوری که میخواد در واقع هنرمند رو بیشترین قیمت رو براش اچیو کنه، برای خریدار میخواد بیشترین قیمت رو، کم ارزون ترین قیمت رو در بیاره که بتونه بیشترین ولیو رو به وجود بیاره. شما میمونی با اون قسمت وسط مارکت پلیس که باید چیکار کنه. خیلی از اوقات راحت ترین کار اینه که خودت رو در واقع حذف کنی تو این معادله. یعنی بگی اوکی آقا خب شما مثلا این میخواد 50 بده، شما میخوای 50 بگیری، خب اوکی فاین، خب 50 بده به ایشون برن. خب منم که مثلا اینجا کاری نکردم، بعضی وقتا واقعا هم خب کاری نکردیم، مثلا اشتباهی تو مهمونی که بغل دستت بود گفته که خب مثلا این کارو انجام بده. مثلا اینه که اون لحظه که نگاه می‌کنی که کاری نکردی، این که این کار دست شما هست، خب کلی زحمت روش کشیده شده، مخصوصا اگه گالری هستی خب که اون درآمد رو میگیری. تو کیس ما به علت مخارج عجیب نمایشگاهی که در واقع توی نمایشگاه بین‌المللی برام وجود میاد، با توجه به مثلا دیوالویشن فکر کن ریال، با توجه به بد شدن مارکت جهانی، خب اتفاقی که میفته ما خیلی از اوقات خودمون رو مجبور میشیم حذف کنیم، یعنی درآمد داخلی رو. خب ما تصمیم گرفتیم که وقتی این اتفاق داره میفته در واقع سعی کنیم اینوستمنت خودگاهی رو بریم به سمت هنرمند. یعنی ما با اینکه آپریشن اون لزوما پول ساز نیست و حتی گاهی از اوقات پول از دست میده، به علت اینکه ما در هنرمندایی که ازشون کار در واقع معرفیشون میکنیم، ازشون کارهای هنری هم خریداری میکنیم از خود هنرمند، اون ولیو رو ما اونجا به دست میاریم. خب یعنی در واقع اینوستمنت شماست که حفظتون میکنه، نه آپریشن. برای همین هم خب این کانفلیکت خیلی کمتر میشه. یعنی واقعا ما در بیشتر اوقات سعی میکنیم که فقط هدف انجام بشه. یعنی اگه موزه میاد میگه آقا مثلا چه میدونم 25% تخفیف میخوام، خب و شما مثلا باید از مارجین تقریبا همش رو بدی، در بسیار از اوقات خب میدی. خب و میگه باشه آقا من شما این کارو انجام بدین، به علت اینکه من فکر میکنم که استودیو هنرمند الان باید پرایورتایز بشه و رفتن این کار دست این موزه یا این مجموعه دار یا این خونه باید حتما پرایورتایز بشه. برای همین سعی می‌کنین این دو تا رو پرایورتایز کنی. خب صدمه میخوره سازمان. خب اگر کسی داشتین به یه خریداری نخواین بفروشین، میدونم از این داستانم دارین، یعنی از این داستانای خیلی داینامیک هایی که باید بین خودتون صحبت کنید، ولی مثلا وجود داره آقا مثلا یه آرت پیسی رو نخواین به یه خریداری یا به یه آرت کالکتوری بدین با اینکه حتی پولش حاضر بده؟ خیلی به ندرتی هم چیزی پیش میادش. من خودم موظف میدونم که سرویس بدم، یعنی فکر می‌کنم که وظیفه‌م این کارو بکنم. یعنی آنلس یه کار خیلی آن اتیکالی بکنه اون آدم، یعنی مثلا که من بله داشتیم مثلا یه آدمی با تیم ما رفتار خیلی غلطی داشته به لحاظ اخلاقی، خب اون وقت بله ما ریفیوز می‌کنیم. اگه هنرمندم باشه و هر کاری هم داره تولید میکنه، اگر که در واقع به لحاظ اخلاقی با مشکل روبرو باشه، خب ما این کارو نمی‌کنیم. اینداستری دشمن ستیزی دارین؟ مثلا بگیم الان با دستان یه سری بدن، با اون کار آرت گالری مثلا یه سری بدن. از این طبیعت بشر وجود داره دیگه، یعنی افرادی هستن که در صورت یه مقداری با فکر کن یه فردی ممکنه مشکل داشته باشه، طبیعیه و وجود داره حتما. Quick question, any chance that we can actually have like 15-20 minutes? I would also pay. Is there a booking right after this? تو کار داری بزنین؟ تازه من گرم شدم. آره میبینم. من سرما رو یادم بگم که اولش سرما خوردم. حالا برای همین اینجا انقدر سرد کردی؟ میخوای نه اینجا این دوبه اینطوری من سرما بخورم. انقدر سرد و گرمش میکنن. واسه همینه من تو خونه دوست دارم. تو خونه 2-3 ساعت ضبط می‌کنی، تازه ساعت 1 روشن میشی، وارد بحث میشی، داینامیکش. Sure. Thank you. میخوای من فرام هستم، میتونیم ادامه بدیم. میتونیم ادامه بدیم. بذارین تمامش بکنیم ببینیم چطوری میشه. حالا یه کار باحال‌تری هم مثلا بعدا میتونی بکنیم. بعد اپیزودای معمولا تو اپیزودهای اول با یه نفر باهات آدما باهات آشنا میشن، اپیزود 2 3 4 5 حالا بعد بیای پادکست، یعنی دیگه مثل گالری میمونه دیگه اینجا. یه هنرمندی هست که جزء این پادکست شده. آفرین. یعنی اینجوریه یه بار آدما بیاد دیگه نیانا اینا. آره. ولی میتونیم الان چیزایی که راجعش خیلی بیشتر میتونیم الان راجعش بحث بکنیم. من عددارم دوست دارم، یکم اکونومیش هم بهمون بگی.
یعنی اکونومی این که قیمتاتون چقدر، بیشترین آرتورک که فروش رفته. اصلا گریل نمیخوام بکنم، یعنی نه من really open to it. هیچ مشکلی نیست. من با کمال میل بهت میگم اصلا مسئله نیست. آره ببین فقط وقتایی من نمیگم یه چیزی رو که مسئله کانفیدنشیالیتی با کلاینت وجود داره. آره. چون که نمیخواد بدونه که آقا مثلا من کارم اینقدر فروش رفته یا نرفته. حالا در این حال نکته آخری که واسط بگم اینه که بله ما این کارو میکنیم که به نظرم اتیکال ترین مسیر اینه که شما سعی میکنی که هنرمند موفق شه خب و از در موفقیت هنرمند سهیم باشی با داشتن آثاری از اون. برای همین هم هستش که خیلی وقتا هنرمندایی که با همکاری میکنن اونا با توجه به اینکه این موضوع رو میدونن خب با ما همراهی میکنن که ما بتونیم ازشون کاری بخریم خب و کار داشته باشیم که خب بتونیم درآمد یه جایی داشته باشیم. چون خیلی از اوقات این نمایشگاهایی که ما برگزار میکنیم ازش درآمد نمیشه داشت، مثلا با توجه به کاستی که در واقع باید بدی برای برگزاری. چرا صنعت شما نرفته به صنعت یه چیزی مثل مارکت پلیس داشتن؟ یعنی که کاری که شما الان دارین در حال حاضر میکنین اینه که چیزی که حالا من متوجه شدم که از وظایف اصلیتون اینه که شما هنرمندا رو به اون هنردوستایی که حاضرن حامی هم باشن هم وصل میکنین، یعنی یه بریجی هستین بین این دوتا گروه. آیا شاید هم داشته باشیم الان آیا مارکت پلیسی داریم که این تمام این پیسا توش باشه و خود آدما بتونن براوز کنن و خرید انجام بدن؟ زیاد داریم، حتی تو ایران هم داریم. الان تمام این پیسایی که مثلا تو دستان هست جای دیگه هم آنلاین میشه دید؟ تو این کیس نه، ولی داریم مارکت پلیس هایی که برای این کار باشه. آره به علتی که ببین واقعیت چه حالا من سایز مارکت که در صحبت کنم میبینیم مارکت انقدر بزرگ نیست که اصلا مثلا بی ارزه خیلی از این کارا رو کرد. این مارکت بزرگ نیست از هر دو سمته، یعنی هم بنزه کافی آرتیست نیست هم بنزه کافی دیمند و خریدار. هر دوش بله هر دوش. بنز کافی آرتیست شاید باشه ولی آرت ورکی که بتونی پلیس کنی کم هست. نکته‌ای که هستش اینه که ببین حالا اینکه چی باعث میشه که مارکت بزرگتر بشه یا کوچیک‌تر بشه خب چیزای مختلفی باعث میشه. خب یکی از مهمتریناش اینه که خب ایران یه قسمت زیادی از ثروتش از کشور رفته. خب مردم از کشور باشن رفتن. خود شما مثلا می‌بینید خیلی از ایرانیایی که در خارج از ایران زندگی میکنن در واقع دیاسپورا ایرانی دیاسپورای بسیار بسیار توانمندیه. و خب خیلی اینا ایران رفتن. خب بعدش هم ایران از مارکت بین‌المللی قطعه. خب یعنی شما مارکت پلیسی که داشته باشی در ایران خب خارجی‌ها نمیتونن ازش خرید کنن، دیاسپورا و خارجی‌ها نمیتونن. اصلا تحریم‌ها یا شامل این آرت پیس‌ها هم میشه؟ نه آرت ورک اینفورمیشنال متریاله، بنابراین تحریم و تعریف و اینا بهش نمیخوره. خب ولی نکته‌ای که هستش اینه که بانک تحریم هست بانک. خب اون که اون از نمیتونی ترانسفر کنی. خب تو خارج خب میری اونجا مثلا با اپل پی یه تخت و انجام میشه کار دیگه حالا. ولی تو ایران خب اینجوری نیست. یعنی شما از بیرون از ایران سخت از ایران خرید کردن. از داخل ایران هم سخت از بیرون خرید کردن. خب مارکت اصلی طبیعتاً در ایرانه، طبیعتاً. خب همه کشورها تقریبا همینجوریان. یعنی هنر اون کشور رو خود اون کشور بزرگترین حامیشه. تقریبا همیشه اینجوریه. خب و جایی که اطلاعات ترانسپرنت نشون میده، حالا بعضیا میگن آقا مثلا این قیمت مثلا گرونش کردن این کار رو یا واقعی نبوده این قیمت یا اینجوری، ولی در صورت اینا ثبت میشه. یعنی یه نفر تو سالن نشسته باشه میبینه که یه نفر مثلا دستشو برده بالا در یه حراجی که اون حراج تهران هستش و سعی کرده اثری رو در اونجا خریداری بکنه، قیمتش هم مشخص میشه. اینا مینویسن تو وبسایتشون، داکیومنت میشه همیشه. با قیمت روز ارز هم تبدیل میکنن مینویسن تو وبسایتش. این تقریبا تنها سورس رسمی در کشور ایرانه. مشابه همین 3 تا حراجی میجر هستن در خارج که روی هنر ایران کار میکنن. حراجی کریستیز بزرگترینشه، بعدش ساتبیزه، بعدش هم بانمز. خب حالا مثلا فکر کن چه میدونم حراجی کوچیک‌تری هم هستن، مثلا فکر کن فیلیپس و یادم توی فرانسه هستش. از این حراجی کوچیک‌تر هستن کار هنری میشه. این 3 تا میجر ترینان. در ایران حراج تهران در 3 یا 4 شماره‌ای که انجام میده یه چیزی بین 5 تا 10 میلیون دلار فروش میکنه در سال توی پابلیک سیلش. تو چند بار اجرا؟ 4 تا. تو سال 4 بار اجرا میکنه تا 10 میلیون هم. یه دونهش مثلا خیلی گرونتره، یکیش مثلا نصف گرونه، یکیش مثلا هنرمندای جوان‌ترن، بعضی وقتا آنلاین هم میذاره میشه. گرونترین آرت پیس هایی که تا حالا مثلا دیل شده فکر میکنم گرونترین اثر یه دونه کار از آقای تناولی بوده که بین مثلا بین 2 تا 3 میلیون دلار فروش رفته بود. فکر کنم موزه قطر فروش رفته بود. از توی بازار حراج تهران؟ نه خیر، از کریستیز فکر کنم بود یا از ساتبیز. و یه دونه کار از فرهاد مشیری بوده
روشاد سال گذشته دست دادیمش، یکی از اتفاق خیلی بد سال گذشته بودش و یادشون بخیر واقعا. اونم فکر کنم روی کار نوشته بود عشق، خیلی کار گرون مهمی بودش از ایشون. کارهای میلیون دلاری داریم ولی خیلی اتفاق مثلا نادریه که یه کاری $1 میلیون فروش بره، مثلا در سال چند باره ماکسیموم اگر بیاد. نه معنی یه کار بهمن مؤسس توی در چیز وجود داشت توی اونجا که اونم چند $1 میلیون بوده. در آرتو به شما شاید دید کار سمت در کار بسیار بی‌نظیر بود تو کاری لیلا هلر. نکته ای که هستش اینه که اگه این عدد رو بهش نگاه کنی که مثلا فرض کنی این عدد 10 میلیون داره که احتمالاً نیست با توجه به فلاکچویشن ارز و بگیم که این 10 میلیون دلار هست، بقیه مارکت خب هم مشابه این در خارج میفروشه، حراجی‌ها این 3 تا 4 تا با هم دیگه همینقدر میفروشه. خب یعنی شما میرسی به یه چیزی بین 5 تا 10 میلیون دلار اونجا. خب فرض کن اینم 10 میلیون دلار میشه 20 میلیون دلار. خب گالری های ایرانی، گالری های دیگه، دیلرها، در واقع ادوایزرها، همه آدمایی که دست به دست هم کار میفروشن، به ازای هر یک اثری که اینا میفروشن شما میتونید فکر کنید که از هر مثلا به ازای هر یه اثری که این حراج و این حراج میفروشه اونا هم یه دونه میفروشن. خب یا میتونید بگی معادل اونا میفروشن یا میتونید بگی 2 برابر اونا میفروشن، بیشتر از این نیست. خب یعنی فراتر از این نمیره، اینا عدد تو کارهای بزرگ فراتر از این نمیره و بالک مارکت 80% همونایی که در حراجی‌ها شما میبینید. خب بنابراین اونا به ازای هر مثلا 20 میلیون دلاری که در دو تا حراجی خارج حراجی داخل انجام میشه، اینا 10 میلیون دلار فروش میکنن یا معادلش 20 میلیون دلار فروش میکنن یا 40 میلیون دلار فروش میکنن. خب این البته میگم من خیلی دارم خیلی رو هوا اینا رو میگم ولی دیگه این تنها متد استیمیت که وجود داره الان. خب بنابراین این مارکت در بدترین شرایطش مثلا فکر کن مثلا 25 میلیون دلار میشه، خب 30 میلیون دلار میشه، در بهترین شرایطش 60 میلیون دلار میشه. خب شما با یه همچین مارکتی روبرو هستی کلاً. یعنی شما فکر کن تمام شاهکارهای هنر دستاورده و شاهکارهای هنر مدرن و معاصر ایران اینقدر داره فروش میره. خب حالا این عدد به نظر من خیلی عدد کمیه برای پول خیلی زیادیه طبیعتاً، ولی عدد کمیه برای چیزی که وجود داره. به علت اینکه شما در مثلا بالای شمال شهر تهران زمین‌هایی رو داری که این زمین‌ها قیمتشون مثلا فکر کن مثلا 10 میلیون دلاره. خب یعنی 6 تا از اینا کنار هم دیگه میشه کل سال. خب برای یه دونه یه همچین اتفاق. حالا نکته بعدی که بخواد اینو تو پرسپکتیو قرار بده اینه که مارکت جهانی هنر خب یه چیزی معادل 50 تا 60 بیلیون دلاره. خب کشور ایران 1% از جمعیت دنیاست. خب جی دی پیش هم فکر میکنم همیشه 1% از جی دی پی دنیاست. مساحتش هم همینطور، مثلا سهمش در المپیک مثلا بیش از اینه ولی یه ذره مثلا نزدیک این 1% قانون کلی که وجود داره. در خیلی زمینه‌ها ایران 1% بیت میکنه ولی در کمترین شرایط 1%. خب اگر ما بخوایم یه همچین سهمی رو در بازار بین‌المللی داشته باشیم، خب 1% 60 میلیون دلار، حالا من خیلی حساب کتابم اونقدر خوب نیستش ولی فکر می‌کنم میشه 600 میلیون دلار. خب از اون طرف معادل این در موزه‌های بین‌المللی جهان شما فکر کنید که اوکی 1% از آثار اینا باید هنر ایران باشه چون فرهنگ ایرانه. لازم میگم در یونسکو مثلا سایت‌های این مدلی ما خیلی بیش از 1%. خب کارهای فرهنگی که ثبت شده بیش از 1% از ایران، ولی باید کارا تو موزه هم همینقدر باشه. من تلاشم برای اینه که این معادله رو ایجاد کنم. خب که بتونم در تمام موزه‌های دنیا که میشه خاطره بصری بشر بتونم 1% از اون رو تبدیل کنم به هنر ایران، برای اینکه بتونن همه ازش بهره مند بشن، هم حق ایرانی‌ها ادا بشه که خب رپرزنت شدن و هم از اون طرف آدمای دنیا بتونن از این فرهنگ و دستاورداش بهره مند بشن. خب این با خودش مارکت رو هم میاره که بتونه اون 1% رو برقرار بکنه. این چیزیه که من معمولاً بعد اون وقت اگه تو یه همچین هدفی داری که تو بتونی هنر ایرانی رو در بیرون ایران، یعنی یکی از کارهایی اینه که تو بتونی با نمایشگاه‌ها و موزه‌های بین‌المللی اینو صحبت کنی و رپرزنت بکنی ایرانو. توی داینامیک داخلی ایران تو با بقیه گالری دارا
و کسایی که تو این حرف و کار هستن داینامیکتون چطوریه؟ شبیه کامپتیشن و مسابقه و اینا میمونه یا به عنوان یه تیم میتونین اصلا کلا با هم دیگه این کارو کنین و ایران رو پرزنت کنین بیرون؟ سوال خیلی خوبیه. جواب این سوال در یه بازه از زمان برای من مسجل بود. اون موقع به ایران میشد رفت و آمد بیشتری داشت. خب فکر کنم JCPOA تموم شده بودش ولی هنوز میشد اومدش ایران رو مثلا کارهای انجام داد. در اون بازه به نظر من جوابش یه چیزی بود به نام تیرارت. یعنی من فکر می‌کردم که من باید یه سازمان جدیدی درست کنم که این بتونه یک کوآپریشن بین گالری‌ها درست کنه. که یکی از نمودهاش یه آرتفری بود به نام تیر آرتفر و نمود دیگه‌اش این بود یه چیزی بود به نام هفته هنر تیر که این در واقع در سطح شهر با همکاری همه گالری‌ها اتفاق میفته. اگریگیتور آرت گالری‌ها یعنی مثل همین آرتفری که دیدی. خب یا بهش میاد ترید فر، همین چیزی که دیدی. یه دونه هم بود که هفته هنر بود، یعنی تجربه فرهنگی مطلق بود که آدم‌ها با یه مبلغی مثلا گالری‌ها واردش می‌شدن، فضاهای مختلف هنری درگیرش می‌شد و استودیوهای هنرمندا هم همینطور. یعنی شما می‌تونستی بری استودیو هنرمندا پابلیک می‌تونست بره اگه دلش می‌خواست، مثلا اتوبوس بود، برنامه‌ریزی بود که همه اینا دور تا دور شهر اتفاقی، حتی بیلبورد هم داشت. خب این یه چیزی بود که من فکر کردم این جوابه و فکر کردم آدم‌ها رو از خارج از ایران میارم داخل ایران و آدمایی هم که داخل ایرانن رو علاقه‌مند می‌کنم میارم به ایونت بزرگتری که بعدا می‌تونستی بری با شرکت توریستی و اینا هم صحبت بکنی. خب حتی میگم مشکل اینه که هی بدتر شد شرایط. یعنی همینجوری که ما این کار می‌کردیم سال فکر کنم مثلا 2018 بود یا 19 بود که این شروع شدهش، هی شرایط بدتر شد، بعدش هم مثلا کووید شد. خب ولی در اصل این هدف وجود داشت. من با چند تا از دوستانم صحبت کردم که یکیشون هم گالریدار بود، یکیشون هم فاوندیشن داشتش، یکی دیگه‌ش تو کار پابلیشینگ بود. اونا رو هم سهیم کردم. یعنی گفتم آقا شما یه سهامی دارید تو این قضیه، بیاین با هم دیگه کار بکنیم و سعی کنیم انجام بدیم. 2 تا شماره هم 3 تا شماره برگزار کردیم. توی اونجا در بهترین شمارهش فکر کنم 20 یا 22 تا گالری در کنار هم قرار گرفتن. خب که با هم دیگه تا مخاطب بزرگتری رو جذب کنن و فکر کنم در 3 روز یا 4 روز 12000 نفر آدم اومدن اونجا برای اون نمایشگاه. خب که اصلا یه چیز حیرت انگیزی بودش. بسیار تجربه موفقی بودش. هفته هنر تیر خیلی تجربه خوبی بود، ولی متاسفانه 2 تا فاکتور واقعا اجازه نداد. یکی شرایطی بودش که برای کشور ایجاد شد، همینجوری با بدتر شدن شرایط ژئوپلیتیکال ایران و همچنین کووید و خب یک کم موتیویشن در واقع تیم هم رفته وقتی که شرایط سخت‌تر میشه در یک مسیر پارو زدن یا پدال زدن سخت میشه. برای همین از یه جایی به اونور این شرکت منحل شد و خب یکی از فیلیرهای خیلی بزرگ حداقل شخص من زندگی من این بوده که نتونستم این کولیشن رو اونجوری که باید حفظ کنم. ولی ما با گالری‌ها روابط به نظر خودمون خیلی خوبی داریم، باهاشون کوآپریت میکنیم، چه داخلی چه خارجی، و مثلا هنرمندی رو که اونا دارن ما هم نشون میدیم کارشون رو. الان خیلی از هنرمندایی که ما باشون همکاری داریم در گالری دیگه نمایش میذارن و همشون به شکل کوآپراتیو انجام میشه. طبیعتا این نرم نیست، بعضی وقتا هم با مشکل روبرو میشیم ما به خاطر اینکه گالری میخواد با هنرمند ما همکاری کنه یا اونا فکر میکنن که با جور دیگه ای ما کارمون رو انجام میدادیم. اینجا در حقیقت یه کمی جاجمنت کاله، یعنی نمیشه گفتش که آیا 100% حق با اونهاست یا حق با ماست یا کجاست و اینجا بحث پیش میاد. ولی به طور کلی تنها راه گسترش این کار یک اتحاد کلیه. ما هممون داریم سعی میکنیم برای فرهنگ ایران فعالیت کنیم، هممون، یعنی چه هنرمند، چه ادوایزرها، چه گالری ها و چه خریدارا، همشون دغدغه‌شون در نهایت این هست. خب اگر اتحادشون رو حفظ کنن این مسیر بهتری رو پیش میره و اگر نتونیم با هم دیگه متحد باشیم خب طبیعتاً به همون مسیری که داره مارکت همینجور سهم کمتری رو از اقتصاد جهانی دیمند میکنه، همونطوری که داره خریداراش اونطوری که باید گسترش پیدا نمیکنه، همونطوری که دارن مجموعه داراش اونطوری که باید گسترش پیدا نمیکنن، پیش خواهیم رفت. ولی واقعا من فکر می‌کنم مخاطب زیادی شما داری از دیاسپورا. خب یکی از مهمترین کسایی که میتونن این معادله رو عوض کنن دیاسپورا ایرانیان، چون هم تحصیل کردن، هم توانمندن، هم دارن زندگی خیلی با رفاهی رو برای خودشون تولید میکنن، در حال پیشرفتن و واقعا پیش قدم شدن اعضای دیاسپورا کامیونیتی بی‌نهایت موفقی که ما همون بهشون افتخار میکنیم اینه که با فرهنگ و هنر ایران خودشون رو بیشتر درگیر بکنن. ما هم در خدمت هستیم که بتونیم تو این پروسه تحصیل رو به وجود بیاریم. سعی میکنیم بریم توی جایی که اونا هستن، حتی از لس آنجلس و نیویورک و تورنتو و انگلستان،
لندن و پاریس گرفته تا جاهای دیگه که یه اصلا چند مثل تا دبی. ایده الان اومد تو ذهنم. اولا دمتون گرم که دارین این کارو میکنین. الان اصلا تو یه ویژن جدید به من دادی از هدفی که دارین انجام میدین. یعنی جدا از بحث اینکه حالا یه بیزنسی دارین و گالری دارین و از این کارا که دارین میکنین، اینه که اصلا کلا it's a part of a bigger vision که آقا مثلا کلا دارین فرهنگ و کالچر ایران رو به بیرون نشون میدیم که یه جورایی همه ماها همین هدفو داریم. یعنی ما هم تو دنیای تک داریم همین هدفو داریم، شما تو همین هدفو دارین، حتی تو ورزش هم همین هدفو دارن. هر کی فکر کنم تو همه کارا همه هدف رو دارین. یه مقداری هویتامون خیلی روش فشار گذاشته شده. یه خودمون از خودمون دور شدیم. سنمون هم به جای رسیده که دوباره در حال پیدا کردن خودمونیم و یکی از چیزایی که ما رو به هم دیگه وصل میکنه همین فرهنگمونه. من فکر کنم یه سری تغییر که حالا نه، یه سری حرکت جدید باید زد، چون به خاطر اینکه این آرتا خریداری میشه میره تو خونه ها نصب میشه و کاری که ما میتونیم الان انجام بدیم به نظر من ایدهشو بهت دادم. گفتم مثلا یکی از ایده‌های باحالی که ما میتونیم انجام بدیم اینه که مثلا پادکست استودیو که مثلا درست میکنیم بتونیم آرت پیس ها رو ببین. ما نیاز داریم در داینامیک های مختلف بتونیم آرت پیس های مختلف رو نمایش بدیم، یا آدم هایی که برای بهونه های مختلف دیگه جای دیگه رفتن اونا رو بیاریم اونجا. یعنی مثلا اگه این ایونت های تک وجود داره، به جای که تو یه جایی الان تو دانشگاه ها مثلا میذاریمش، ولی میتونه تو جاهایی باشه که اینا رو به هم وصل کنیم. یعنی من به نظرم دنیای آرت یه مقداری خیلی توی دنیای خودش فقط با آرتیستاست و هنرمندا و هنردوستا. سخت یقش و چی میگن کتش میگیره به یه اینداستری دیگه، به یه آدم دیگه. ولی مثلا تک حالا شاید یهو چانسی با کانسیومرها وصل میشی، چانسی با بیزنس ها وصل میشی، چانسی با آدمای دیگه، با گاورمنت وصل میشی. ولی دنیای آرت یه مقداری خودش رو تو دنیای آرتیست و هنرمند نگه داشته و به نظرم یکم میتونیم این کارو بکنیم. ببین ما که تازه الان گرم صحبت شدیم، خیلی دوست دارم ادامه بدم. ادامه میدیم حتما با هم دیگه، ولی اینا دارن ما رو میکنن بیرون اینجا. بسیار عالی. ولی به لطف شما میتونیم این هدف رو جلو ببریم و منم خیلی ممنونم از فرصتی که ایجاد کردی. میدونم که کوتاه بود ولی خیلی ممنونم برای این فرصتی که ایجاد میکنیم. امیدوارم که بیننده ها و شنونده هاتون هم با مثل شما این مسیر رو چیز با ارزشی بدونن و بتونیم در کنار هم حتما کار بیشتر کنیم. مشتی هم هستی، حتما با اپیزود دیگه میذاریم. شاید دیلتر هم میریم توش. مخلصیم. مشتی هست.